صدا بالانس هست یا نه؟ اگر بالانس نبود به یک صدا کم و زیاد کنم. خب در خدمت شما عزیزان هستیم با بازی آخر مرحله کوارتر فاینال حذفی فیوریا در برابر فالکونز. برنده این بازی به سمی فاینال صعود و در برابر تیم ماجیک بازی خواهد کرد. شاید کیسراتو، شاید نمیدونم چرا این به ذهنم رسید ولی شاید منو برای رو بریم برای سورانت در حال حرکت بازیکن فالکونز به سمت بام سایت بیشی که مونسی برگشت اومد داخل ویندو یکی دار خط نگه داشته با یک جمپ بود خوب بازیکن با جمپ رفتن تو جانگل. فالن کماکان روی بام سایت یوری خط پرس رو نگه داشته در انتظار خط باز میشه کیوسو که موفق تو گرفتن فرست داد. فالن با دابل جواب میده تست موفق تر کین داد باز هم فرنگی زد و کیوسو که کارسازی میکنه دابل کیل برای بازیکن دو میدون میکنه راننده کاری در حالی که هنوز فور پلنتی نشده مالادای احساس داره از راه میرسه توی سیتی اسپان جلو از هم تیمیش فاصلهشون هم اصلا بسیار زیاده و باید آماده بشن برای تک شاتش رو میزنه کیوسو تریپل کیل برای این بازیکن روس و کیسراتو بازیکن برزیلی تیم فیوریا توی موقعیت تک به دو در برابر کیوسوکه و کوچک خاندر کوواچ نیکو قرار گرفته. باز کردن خط در پی حرکت سمت بام خط رو باز کنه فرما چه کاری میکنه و حالا تک به تک سعی داره که پوزیشن رو عوض بکنه. کیوسوکه رو ببینیم میتونه تک به تک رو بزنه یا نه. پروزنور فیک حالا خط رو باز میکنه کیوسوکه کوت کیل برای بازیکن و پیستول ران در اختیار تیم فالکنز. Kiyosuke comes in with 4 kills in this pistol. Firepower. Okay, الان ببین چطوریه. Questions of players who have crumbled on stages, teams who have crumbled in playoffs. And there are questions to be answered tonight. Kiyosuke being one of them. That's a big round to kick off this quarterfinal. And Molodoi on this CT side is something we're all going to be waiting to see. It may be Falcons map pick, but even as Prof said on that Des, don't want to eat your words. This guy with the AWP on CT Mirage is one of the best in the world. کیوسوکه نتشات انگل خط نگه داشته بود موفق نشد پی فرانک رو بگیره. کیسراتو تو اسموک سرش کارسی میکنه که کرگان جواب به 4 به 5 ادوانتیج در اختیار فالکونز. حالا حرکت آغاز میشه به سمت بام سایت بی. فالن فعلا تنها کمک داره از راه میرسه. کریگان موفق تر دابل کیل برای بازیکن. مالادای نتونست کاری ازش بره. فالن موفق کسب کار رو برمیگردونه. سعی داره واسه کارسی بکنه ولی یوری هم موفق شد کریگان رو چه کار بکنه. چقدر مبارزه کرد فالن برای یوری تو موقعیت تک بسه. اما در دستان او اما گرفتن راند تقریبا میتونم بگم غیر ممکن هست برای یوری. میره برای سیف کردن گلیل و اجازه میده که فالکونز امتیاز دوم رو از آن خودش بکنه. All in all, Falcons happy with how this game started off. Clutch in the pistol, a clean conversion, only one gun saved for FURIA. Okay, I think we're all homing in on the Molodoi homecoming story, right? The idea returning to the place where the journey all started. This version of FURIA began. First international event, first outing on the stage for Molodoi. و این هم از امتیاز دوم در دستان فالکونز. Will tell him, winning on home soil, sometimes not all it's cracked up to be. A feat that has eluded the Brazilian core for FURIA. That Fallen will never have the chance to do again. Yeah, I mean, lost for Fallen in 21 years of active play, and semi-finals, grand finals, no trophies on home soil. میریم راند سوم. ایکوراند فیوریا یک امفور یک گلیل بقیه بازیکن‌ها سیو. آیتم های پیاپی حرکت کریگان رو میدید پشت تاپ مید. 4 بازیکن در مقابلش خط رو باز میکنه. برای اول رو اسپات کرده از فلش خودش استفاده میکنه. یک نید هم پرتاب شد دمیجه. خوبی به همراه داشت. NFC مرسی به روی. Fury's already in position. Yakinda's about to be. This is Falcons running into a stack. Fact. This could go very wrong indeed. Certainly a chance to complicate the early game.
Rifles here, pistols AK to back them up. $1.5 میلیون در اصل نیکو کیسوکی بازی موفق گرفتن اوپنینگ فرانک بقیه بازیکن تیم اینجا حضور دارن. خالد نتونست کاری ازش ببره اما شاید بقیه بتونن سورپرایز به همراه داشته باشن. کسراتو موفق تر نفر بعدی یوری چه سورپرایزی کریگان از راه رسید. خود کریگان دابل کیل بعد بازیکن اما نفر آخر رو هم دارن. یکی داره پا به فرار میگذاره بعد سیو کردن این M4. چقدر خوب شرایط رو تحت کنترل خودش قرار داد فالکونز. قدم گذاشتن تو استک فیوریا. جدا جمع جور کردن این راند کار هر کسی نیست. امتیاز سوم رو هم خواهیم دید در دستان این تیم و این در حالیه که مانسی، نیکو و مالادای هنوز موفق به گرفتن فرانک نشده. If you think Carrigan's here to get kills, you have a serious misunderstanding of his role in this squad. It's emblazoned with star power. این امتیاز سوم 3-0. Impact is just a nice little X factor for the Falcons squad. And you look at that firepower trio, been a phenomenal tournament for the three big names in the Falcons jersey. یکی از مهمترین راندهای بازی گان راندز. 9Z loss seeming to really light دو a fire M4A4 دو M4A1 و MVP در دستان آخه بچه رو How cute AVP در دستان مالادای اونور هم مانسی آپگرید کرده به AVP. این سایس میکنم پیاپی کریگان یه لحظه چه جایی گیر کرده بود. Out towards the apartments, it's been a real obsession of the Falcons. Has this B-bomb site there for that orb to find? Yes, the last place you'd expect the orb to start in the first gun round, but Falcons want nothing to do with it. So for now, Molodoi is just getting his time wasted. We'll see if that comes into play later in the round. Nico still patrolling up the B. Willing to, like Apex, just run out top mid behind the boxes every round of this T side. Establish that mid control. نیت In a high risk position. دمیجیم همراه نداره. کریگان در نزدیکی کتمانک. اوه چه سورپرایز کسراتو جواب داد. 4-4 بعد از آخرست دیدیشو نه اوه یوری سریعتر عمل میکنه. مانسی باز هم پیت زد 3-3 اجازه نمیدن ادوانتیج از دست. Not sure, but right now Falcons are far from committed. This is still Carrigan pulling some strings from the back. Up and Master putting Falcons in their place. دیفنسیو نگه داشتن مالادای. He's up against the entire fire. یواش داره پوزیشن خودش رو عوض میکنه متمرکز روی خط شورت. میاد پشت بام ساید موفق شاتو لنز میکنه. بالاخره ادوانتیج رو حفظ میکنن. 20 ثانیه زمان باید سریعترین بازیکن حمله کنن به سمت بام ساید بی. کار تقصیر هم بیشتر رو دارن. مالادای پشت باکس پوزیشن گرفته. مانسی موفق شد یکی از فرانک رو برگردونه اما باز هم مالادای جواب میده. دابل کیل برای بازیکن پرواز میکنه. نیکو او رو شکار میکنه. مالا تنک به تنک فرصت نداره. یوری عجله نکرد. یوری نیکو دنبال او آمار دقیق ازش نداره. یوری با صبر و حوصله داره بازی میکنه. نیکو نمیدونه دقیقا یوری کجاست. چه خواهد شد نتیجه این تک به تک. نیکو نگران تمام انگل ها حالا پیداش هم کرد. سر پوزیشن رو به سرعت عوض بکنه. خط درستی هم نگه داشتین. بازیکن به زودی توی فات خواهند رفت. کمی دمیج هم میزنه. نیکو 7 HP شده. یوری همون خط رو نگه داشته با اینکه $1.5 میلیون خودش. نیکولای کوباچ میاد برای جابجایی اما یوری موفق‌تر توی خط تک به تک و امتیاز در اختیار فیوریا. 3-1. So patient, almost too patient, but in fact just enough to close on that clutch. Molodoi's double not in vain. And that is a painful clutch to lose for Nico. And Nico who's looked renewed here by Carrigan's side. FURIA on the board now. میریم راند پنجم. تک به تک مهمی بود که
نصیب فیوریا شد به همراه نخستین امتیاز. Trying to stay focused, trying to let his performance do the talking. این بار به سمت آیتم ها به پرواز در بیاره. اسموک استرز، اسموک کراس، خط باز میشه. مالاتای موفق توی افتن اوپنینگ فرانک 4 به 5 ادوانتج در دستان فیوریا. خط درستی رو نگه داشته خود مالاتای. دابل کیل برای این اسنایپر قزاق. نیکو یک از فرکا رو برمیگردونه اما هنوز مالاتای خط خودش رو نگه داشته. کمی پسیوتر بازی میکنه الان بازیکن این تیم. Falcons might make it out. They're waiting right now on a backstab. For Kiyasuki up through the connector. کیسوکی واه خدای من یوری این چه ریاکشنی بود. باورم نمیشم چه ریاکشنی از خودش نشون داد. فارن هم از راه رسیده. درگاه سنگین داره گرفته میشه و یوری کار رو تموم میکنه. چقدر سنگین بود این راند. Well played, FURIA. چقدر خورقلودی بود. وای من چی زد تو کانکتور. Hitting shots like that on top of the clutch in the previous round will go a long way. ایکورند فالکونز فرصت مناسب برای فیوریا که بتونه نتیجه بازی رو برابر بکنه. Paragon's job is called upon, calling them out of this into another gun round. Because every round will cost you 2 at this point. Full eco, just pistols, and Falcons hope for a mistake, but FURIA have been anything but aggressive in this game, trusting in Molodoy's orb and their anchors to hold down. Usually a very active CT side. The flash plays over towards Fury looking to get set up there and take the space away, but it hasn't really been that thus far for Fury. You're dead on, just putting a lot of faith in Molodoy. نتونست لند بکنه تو آنگر هم دو بازیکن پوزیشن گرفتن که اثبات هم شد. خطو برمیگردونه که اصرات برای کنترل. مالاتای از راه رسید برای کمک. یکی از فرکا ترید شد اما کافی نیست. امتیاز در دستان فیوریا. 3 نتیجه بازی برابر. فیوریا 3 تا از بازیکناش برزیلیه. فالن یوری که اسراتو برزیلیان. Still able to break through into the playoffs. Don't want these kind of rough T-side benches where things just start getting away from them to crop up here in the quarterfinal. Falcons fan, you've been telling yourself you're waiting for Carrigan and the rest of the gang to get to the stages. That's where he's meant to get extra mileage out of his players. Where he's meant to be the master of how these games are played. نتونست کار ازش برای که اسراتو موفق‌تر توی افتن اوپنینگ فرانک و شکار اسنایپر. تسس توی پلس بدون نتیجه. ملکت نیست. Falcons lose Monacy. Monacy is having a hell of a tournament. مطمئنی همیزا؟ Eco needs his pick. Bombs coming in, and even just presence might draw FURIA into this bomb site. They're not certain just yet. Seeing just one man, Fallen keeps his sight blocked. Molodoy's not far away either, and Falcons cordoned by a smoke. 4 بازیکن فالکونز همگی پشت اسموکا فعلا گرفتار شدن. کریگان اسموک کانکتور رو پرتاب کرد. فلش اول، فلش دوم سعی دارن حمله بکنن که اسموک بعدی جلوشون رو گرفت. خواهند کرد بازیکن فیوریا یا اقدام میکنن برای حمله به سمت این بامساید یا خیر. 30 ثانیه زمان. صدای تشویق تماشاچی رو دارید میشنوید.
فالن در انتظار اعتماد پرواز در میان به سمت بام سایت بی. یک اسنایپر همونجا حضور داره. فالن نتونست کنه از این مال داره موفق تر شد تو لند بکنه. دنگش سعی داره بگیره که کیوسوکه جواب میده. 3 میکنه روند کار. 14 ثانیه زمان در پی رد کردن خط به سمت بام سایت. مال شاتو میستاد اما نیکو نتونست کاری اصلیش رو توی تلاش دوم خودش موفق تر بود. یک بار دیگه یک موومنت دیگه مالا تریپل کیل. چه فیلیک شاتی و لنز میکنه روی کنیگان. وقتی کیوسوکه تو موقع تک بسه قرار گرفته که یوری کارشو تموم میکنه با امتیاز رو در اختیار بازیکن فیوریا قرار میده. چقدر قشنگ داره بازی میکنه فیوریا و چقدر قشنگ داره بازی میکنه مالاتای. Falcons looking awkward right now, looking shaky. Some missed shots, some scared moves, some swings and misses from Nico here, but still a fantastic sequence of shots from Molodoy's orb. Slow and steady of Furia. Since guns have come out, yet to drop around. Falcons come back in with a shambled by. Half boy. Kiyusuke Hiro Galil. کیوسوکه تنها کسی که یک رایفل در اختیار داره. آیتما پرتاب میشه. این بار سعی دارن سرعت بیشتر رو داشته. این کار قرار بدن بازیکن فالکونز. یوری موفق توی گرفتن اوپنینگ فرانک. بقیه‌شون برگشتن. کیوسوکه اون چه فضایی رو باز کرده میتونه فرانک بزنه. نه فالن فعلا اجازه نده خطری بام سایز رو تهدید بکنه و ادوانتیج رو کامل در اختیار دارن بازیکن فیوریا. 5-3. That whole round is designed around Kiyusuke killing Fallen. Bianca, weakest player on Furia on an individual level. That should be a good fight for Kiyusuke, but Fallen stays aware. Good communication from Furia to not make him over-rotate. He moved out of position, he stayed in B. And so with Fallen winning that fight, it distinguishes the entire round for Falcons. They are just left in the middle. سه تا دیزرت فقط در اختیار این سه بازیکن هست. Furia give them a kill. صدا بار شنید بوست فیل شد. Seconds. Falcons look for a way in. تسس او از موقعیت استفاده کرد. حتی بازگوش دمیجی میزنه. یکیندار خوده یکیندار دابل کیل برای بازیکن یوری کار رو تموم میکنه و امتیاز در اختیار فیوریا. آسید قربونت دارم. ممنون برای دونیت. فدات بشم. خیلی مخلصیم. دم شما گرم. کاری که با تمشتیم. بازم چطوری فکت Furia are kind of defying جواب expectations نمیده on this کازه. CT به خدایی side. که You're اگه جواب expecting بده. some of به these خدا ramp pushes. Zortes is able to deal with it ظرف once, but that اسید was the باید only بغل time کنه that Furia سلطان. have looked for any type of A-wood-bound در واسه aggression. اولین تکتیکال تایموت برای فالکونز. Sure, it means that they feel like they're flying a little blind, but that's where you look at the Molodoy AWP and how it's been able to cut through every one of these attacks. So Falcons are man down in so many of their post plants, right? Struggling to get set up in those positions, have the crossfires established. راند نهم گانراند بعدی فالکونز 4 AK و MVP در دستان ایلیا مانسی. کسراتو ایگراند پوزیشن گرفته بود که فلش ها مجبورش میکنه پوزیشنش رو عوض بکنه. پیاپی کمی دمیج به همراه داره روی کنیگان. کنترل وسط در اختیار بازیکن تیم قرار گرفته و سعی دارن فشار بیشتر بکنن. کیوسوکه موفق توی اوپنینگ فرانک 4-5 یک بازیکن دیگه توی بام سایت به حضور داره کسراتو، اما کیوسوکه موفق‌تر عمل میکنه. اما نفر سوم رو هم داره اونور مالادای موفق شما مایسر چه کار بکنه. کیوسوکه داره چیکار میکنه توی این بازی. تریپل کیل برای بازیکن کنیگان. یک دوبل کیل هم برای او به امتیاز در دستان فالکونز. کنیگان داره فلک میزنه. چه Carrigo. But it's a great round all the same. It's building just a handful of games here in the Falcons jersey for Carrigan, but a handful of double kills in this T side already. That's a third double entry Carrigan has found in this game. It's Kiyusuke who takes the impact, finding every kill he needs on that B bomb site, stopping the re-swing out kitchen as well. Falcons get back on the board.
یک امتیاز اختلاف. چه کار داره میکنه؟ صد خودش گذاشته توی این بازی. برخلاف مانسی فعلا داره درجا میزنه. راند دهم سرعت بازی پایین. کریکان در نزدیکی کانتر. اوه اسموکی میدون میس شد. اسموکی میدون میس شد. چه وضعیتی درست کرده تو وسط. یه سد اسموک کامل درست کرده به نفع فیوریا. کریکان تصمیم خودش رو عوض میکنه. اسموک کانکتور رو استفاده میکنه. یوری فعلا در کنار کیسراتو وظیفه کنترل با همسایت رو بر عهده دارن. کمتر از 60 ثانیه زمان برای بازیکن‌های فالکونز. حالا اعتماد رو به پرواز در میان بازیکن این تیم. مالی استرز، اسموک کراس، مالی وود، کیسراتو مالی خودش استفاده میکنه. یک بریک دیگه در پی گرفتن فرک ها هستن بازیکن این تیم. موفق در کیسراتو دابل کیل برای این بازیکن. کریکان آرستو پیوسته در حال حرکت کردن. کیسراتو خطشون نگه داشته. چه تنگل چه شاتی هم زد به کریکان. مانسی جواب میده. سرویس میکنن روند کار رو، اما این در حالی که یکی خیلی راحت میتونه فرک بگیره. اتفاقا میافته. ما خطی که واسه نگه داشته شاتش رو هم لند میکنه. نیکول کوواچ تو موقعیت تک بزه. 15 ثانیه زمان. C4 در اختیار او اقدام میکنه برای فیک پلنت اول. حدیثی رو نگه داشته بود. فکر نمی‌کنم دیگه بتونه کار اصلیش برای چه فلشی داد. یک کیندار و فان کار رو تموم میکنه با امتیاز رو در اختیار فیوریا قرار میده. Falcons are throwing a lot of set pieces at FURIA right now, and they are dealing with it really well. Not hurried, not rushed, not overplayed in any of these rounds, not falling for the fakes. Even when Kiyosuke found the triple entry to B, there were 3 players in the site. FURIA have had a solid read over this game, and they can take a serious edge right now, winning this round, breaking Falcons' money into round 12. کماکان بای هستن بازیکن این فالکونز. اوه ستاپ کراس میدل، کراس فایر میدل، فلش پیاپی، خط بازجیم سمت آندر. مارده و کیسراتو موفق تر هستن توی کنترل ادوانتیج. مارده سعیدش باز هم فرک بزنه که تصمیم میگیره برگرده عقب‌تر. He could just stay in B. Falcons can't get a true read on where he is, and how is Monesi meant to get a pick back in this round? Fallen's offered it up. Honestly, see that cross to the right. کمتر از 60 ثانیه زمان. 4 به 3. Reclear middle and do it together. Players in Khan would have heard that scope. Oh, they've got an idea that Monesi right now is homed in on short. آخه چه آپرکاتی زد. اساس جواب میده در ازای دمیج سنگین. He entirely overlooks the connector, not expecting that move out of FURIA. سیپارم در رفتنشون هست. زنده نموند و کوچک خواندن کوواچ که توسط یکین دار شکار میشه با باز هم امتیاز در اختیار فیوریا. محمد ممنون بر روی دورت بگردم. متشکرم. Falcons converted pistol. They have found 1 gun round since that point. FURIA are off to the races. Is this going to be an 8-4 CT side on Mirage on Falcons map pick? One of the things we're seeing right now is one of the exciting parts as well. Whenever you get kind of these old boy captains, Fallen versus Carrigan, seeing it a lot with Apex in Vitality as well. Not afraid to make adjustments on the fly. آخرین راند نیمه اول مپ اول. Apex has been talking about in interviews around the likes of Carrigan, what he brings to the table. You heard it from Fallen in the interview before this game. There's a lot of mutual respect. کنترل خوبی روی بازی داره. There's this understanding that some things you just can't prep for. Even FURIA were clapping Falcons out on the walkouts. Feels like right now FURIA know all the pressure is on the Falcons.
یکین دار در انتظار کریگان آیسته آیسته داره میاد جلو. نیکو موفق توی گرفتن اوپنینگ فرانک. یوریت و مالادای جواب میدن. خود یکین دار هم از آن رسید. چه بلای سر فالکونز اومد. نفر آخر ما رسید. تک به 4 نفر اولو شکار میکنه در زمین سنگین و مالادای چقدر سنگین از بام سایت دفاع کردن. میزان Hell of a performance from Molodoy to kick this game off. 8-4 CT side for FURIA, and already coming off of the group stages, this was Molodoy's highest rated event of his career. Has a chance to do something spectacular in the playoffs this weekend. Not to mention, you think about the side of the playoffs they find themselves on. This is supposed to be the hardest match till that grand final. And I mean, so Falcons to draw FURIA in that quarter, isn't it? یه چت دیدم چشم سوخت. No easy road. Maybe even feel like they made progress in a short period of time, but there's still expectations, and to disappear like this on a stage would not fulfill them. Monacy and Nico still bottom of their teams, below Carrigan. Falcons, they were the میریم برای bottom. پیستو راند دوم 8-4 امتیاز اختلاف. حالا فالکونز اومده توی سیتی سایز مپ که توسط خودش انتخاب شده. کیوسو که با پاپ فلش صدر خط باز کنه. چندین بازیکن در مقابلش فعلا مستر در رفته از فرصت استفاده میکنه. خود کیوسو که موفق تو گرفتن فرست لات دابل کیل تریپل کیل. کیوسو که کواد کیل. خدای من به این بازیکن چه کار داره میکنه این ستاره نو ظهوره روز. This guy's unstoppable right now. The only match to Molodoy on FURIA. And that is one hell of a time to break your poor pistol performances, Falcons. Whoa. You hear how animated, how hyped up that gets Carrigan. 8-5. Can this be a one-man show? Can it afford to be? Not on the CT side. راند 14 فولیکو فیوریا. Go for FURIA as they plan for the rounds ahead. They know with that pistol not going their way, this could still be a lengthy battle. So no use trying to rush it down without that bomb plant. No use offering Falcons any more of a headway back into this one. They take the eco, have a chance to chat over this next round. MP9 close range. Those might get to farm here up close at the ramp. چندین بازیکن در مقابلش میاد توی فایت. نفر اول سایدر دوباره که به این اتفاق نمیافته. مانسی از راه رسید برای کمک. همینطور نیکولای کوباش قطر باز میکنه. خود مانسی با دابل کیل جواب داد. ایریا مانسی تریپل کیل و کیوسوکه برگ آخر رو میگیره. این کننده بدی نبود برای فیوریا. این کننده بدی نبود برای فیوریا. Rifle round decides if Falcons get to tie things اما نخستین گان نیمه دوم 5 AK 4 AK و یک گلیل در دست بازیکن فیوریا. خبر از حضور اسنایپر تو ترکیب هیچ یک از دو تیم نیست. One more gun round. You can forget about your slow start, your missed clutches. Suddenly Falcons are back in the conversation. یکین دار در نزدیکی آندر. حتی این دور فعلا
نگه داشته. تماشاچی‌ها واقعا دارن اذیت میکنن فالکونز و خیلی زیر فشار سنگینن. کریگان اگریسیو داره میاد جلو کیساتو در مقابلش همدیگه رو اسپات هم کردن. کریگان اومده بود برای شیطنت که از اسموک خودش استفاده میکنه و برمیگرده عقب. Could read that with the flood flash, that's just a fight not worth taking. Bailed out as soon as it falls short of the mark. They're going to go back to middle. 50 seconds. Nico loses vision. 45 ثانیه. اسموک تاپ کان، اسموک ویندو. بریک. هلو نیکولای کوواچ. عجب تایمینگی داشتیم بریک. دابل کیل. البته حرکت به سمت شورت. خود مانسی موفق در C4 دراپ شده. اگه شما کن بله C4 دراپ شده. مارادای یکی از فکرها رو برمیگردونه اما زمان به اندازه کافی باقی نیست. 15 ثانیه. خود مارادای دابل که برای بازیکن سویدو میکنه روند کار رو سمت پلس. یوری در حال باز کردن خط از موری خودش استفاده میکنه تا تسس رو بکشونه بیرون اما تسس با اسموک جواب داد و ترک پوزیشن نکرد و اختلاف میرسه به تنها یک امتیاز. And Nico shows that here on the CT side. Important double set up by his teammate. Saves Falcons in this 4-by. بچه ها برات بالا یادتون نره. حدود 500 نفرم تو روبیکایم. دبلیو امیدوارم که همگی از استریم لذت ببرید بچه ها. میزبان شما بودن افتخاری است برای ما. اینم از تکتیکال تایم اوت. بچه ها بارات فالیاتون نره و همینطور میتونید داخل روبیکام هم عضو بشید. اونجا کلی کانتنت هم آموزشی هم فان هم خبر استریم همه چی اونجا واسهتون داریم. از دست ندید کانال رو داشته باشید. دبلیو میریم برای راند 16 هم. یک امتیاز اختلاف. باز هم پرتاب این اسموک های تاپ مید و ویندو. یک بریک برای مانسی بی نتیجه. یوری این نزدیک بود. سورپرایز ممنون داشته. مارادو هم داره از مثل یوری موفق توی گرفتن اوپنینگ فرگ. مارادو در کنار رو از اسموک خودشون استفاده میکنه. چقدر کرو عجیب پیش داره میبره. فالکونز یک اسکای فلش یوری کماکان خط تیکت رو نگه داشته. اسکای فلش بد نبود ولی تسس نتونست از فرصت استفاده بکنه. خطای پیاپی باز میشه برای بازیکن فیوریا. مارادو موفق تر ادوانتج در اختیار بازیکن تیم و حالا نیکولای کوواچ تنها باقی مونده تو مارادو تنگ به 4. فرمانش کار میکنه. تنگ مثل فرصت برای فیوریا. چه استراتژی مخوفی پیاده شده از پلنت C4 و کیستراتو کارو تموم میکنه با امتیاز رو در اختیار 10 جامگان فیوریا قرار میده. Love how Furia use bodies in lieu of utility. 3 players fighting that window side. عجب استراتژی بود جدا چت. عجب استراتژی بود. یوری هنوز ران شروع نشده اومده بود بیرون. آرچام اسایدر. آرچام اسایدر شیطون. I mean, honestly, right now, dude, that's a round losing miss. I know, you know. Let's Yuri get deep CT Only we control. know. Let's the bomb rotate in. He had a second to react. محمد گل ممنون برداریم. خسته نباشید. سلامت باشید. دورت بگردم. خیلی مخلصیم. متشکرم. No The type of kills that Molido is getting right now are usually the type that you see from Monacy. It's very flicky, it's very fast. He's meant to be a surefire bet in those moments, and that's not been the case across all of Mirage. Carrigan wants Monacy back in this game. He has dropped him a rifle here, not Kiyosuke, but Monacy. The awareness from Carrigan that if you can kind of feed him some confidence kills, hope to get him back online, because you're not winning this without him. Certainly not. Carrigan with the smoke, Monacy
with his team on the other side of the map and looks to send the pistols in. ایکورانده فالکونز مانسی هیرو ام 4 Passive and Palace and ramp. Slowly clearing it under. اسمو که میدو رفرش میکو واقعی داری با دیزت جامپ شات میزنی؟ حالا حالا هر دو بازیکن با هم خط و باز کردن فاله نتونست فرک بزنه در انتظار اون هم پشت ای اسپریت ای داره پیاده میشه بازیکن فیوریا در پی باز کردن خطای خودشون هستن آهسته و پیوسته یک بار دیگه دابل سوینگ یوری موفق مانسی در مقابل او نفر بعدی هم داره دوازدهان از آب میرسه خطو باز کرده یکین دار چقدر به موقع از راه رسید و تمام نقشه های فالکونز رو نقشه براب کرد و این هم از نفر آخر سابزیرو ممنون برای روبی یک و شیش یا چی؟ یک و شیش ده هفتگان راند بعدی فالکونز an orderly game of Counter-Strike. کرگان داره آژیر ساپورت بازی میکنه. Another clash. در انتظار فرصت چه خطا فنگل خوبی نگه داشته بود تسس موفق شد از فرکور برگردون دمیجی هم زد به مالاتای اما مالاتای موفق تر به گرفتن فرک 3-4 ادوانتج در دستان بازیکن تیم قرار گرفته کرگان ای داره ریسکی بازی بکنه یک بازیکن رو اثبات هم کرد هر دو هم دارن به سرعت برمیگردن عقب حرکتی آغاز شده به سمت بام سایت A فعلا پوش B کنسل شده بکیندار با صبر و حوصله جوابش رو هم گرفت 4-2 اسمو که تاپکان پرتاب شده از کیستراتو Got no reason to with falling gaining ground out towards A taking this extra moment just to go in really rest assured and they're making the right decision and moves in under the safety of Fulham's clear. Kinder's just able to punish as well. He doesn't even need to lurk in. یا بکتم از زد به M4A1 ولی امتیاز در دستان بازیکنانه فیوریا قرار خواهد گرفت نیکو هم نتونسته فعلا گانش رو سیو بکنه که دار برگشته کرگان در مقابلش موفق‌تر عمل میکنه و یک آپگرید میزنه به AK امتیاز 11 رو خواهیم دید تا ثانیه های دیگر در اختیار بازیکنانه فیوریا چه کار دارن میکنن تماشاچی داخل سالن دارن آژیر میکشن اوه And I love to see the growth from Molodoi as well. چه آژیری میاد less aggressive, he'd go for less shots. One thing we always talked about this guy last year was how he got so many shots off of an AWP every round. I feel like that stemmed more recently. But very smart play on this T side to remain patient, to let Falcons, who are desperate now, make that first move, and they walk right into his scope. Monesi didn't have a chance. Something you imagine Fulham's just been drilling since that early lead for Furia. You know, it's طور که باید بازی نکرده کیوسو که نهایت تلاش خودش رو کرده ولی بازم کافی نبوده بقیه هم تیمیاش همراهیش نکردن 11-7 ایکوراند فرصت برای فیوریا که بتونه امتیاز 12 و مپ پوینت مپ اول رو از آن خودش بکنه آره این صدای آژیری که میشنوید برای کریگانه Misses it off the boost. Yukinda has managed to sneak back on the bench, and with that smoke down and no need to break it, no opener available for Falcons. Nico just stays on top. تاور زدن توی ویندو تاور کنسل شد
بالن کتباک رو رد کرده از دیگه شورت آماده من پرتاب پاپ فلش خطو باز میکنه پالن آمار یک بازیکن رو گرفت اما نیکو جواب داد کسراتا موفق توی افتن ترید و شکار ایلیا Largely risk averse, but this one is a bit out there. Low on HP, tries that head-to-head on Nico. Still his team will make it up through the connector, and Tesses has no idea. I just get shot in the side of the head. Really wants this contact first out the ramp side, and that's what they'll give it. Low econ round for the Falcons. They're in a 4v2. Sandwiched. نیکولای کوواچ تریپل کیل امتیاز در دستان They'll have a second chance. Yeah, they prayed for the worst, hope for the best, right? That was going to be an eco anyway to buy up against Map Point, but now Falcons get extra room on this CT side to make a late game recovery. They get a 4-bite, they get Monacy's orb, and they have reserves. Falcons have been given a chance and banger pistol shots. And Nico putting that gun to use, absolutely required to keep Falcons in this game. But they are bombing. Make no mistake about it. This is not a team swimming to the finish line. Falcons are surviving. Hello Ajalko, what's up? Nico's handed off that AK to Kiyosuke. راند 20 هر دو تیم مسلح. The game is having no better man for the job and no better time to show up. نیکو خیلی سریع از مولی خودش استفاده میکنه. Furia's final buy تاپ for میت. now. مالازای در ارتفاعات. Take the order of the day. Molodoi, chance for an opening here, but it requires you to be very, very fast. Luckily enough, that's this guy's whole thing. اسموک از شورت پرتاب شده ولی کیوسکی با یک جامپ So for now, پوزیشن رو ترک کرد. نیداندر دمج خاصی به همراه نداره. با صبر و حوصله دارن بازی میکنن فیوریا. Molodoi holding chair, yes, but Yakinda's wary of these boosts up in window. Come down to the read. Falcons flying blind. They've got 3 players out towards the A site. در مقابل او یوری موفق تاکس گرفتن اوپنینگ فرانک 4-5 اسش پانیشی شد. مولی پوزیشن نیکو رو هم فعلا ریویل کرده. مانسی نتونه شتون اند بکنه میاد برای تغییر پوزیشن. فالن چقدر بد زد نیکو رو. مانسی اولین ترید رو گرفت کیوسکی از راه یکی دار موفق تر. فرصت برای فیوریا. فرنگ های پیاپی برای بازیکنان این تیم. تسس با مردنش کل راندو تقدیم کرد و این هم از رأی آخر. مالازای موفق امتیاز 12 در رسان فیوریا. مپ پوینت این مپ در اختیار این تیم قرار گرفته. بل پلی تسس چت تسس آن تاپ. تسس عالی. Download game where everything that could go wrong has gone wrong for the Falcons. Furia with perfect stack. Molodoi in the right place, hitting the shot every single time. And Monacy and Nico starting so slow in this map. They were given very little time to recover. 4 chances for Furia to close, and this is on Falcons map pick, no less. نظرسنجی 72% پیش بینی کردن که فالکونز میبره. 28% پیش بینی کردن که فیوری میبره. هنوزم به راه. بچه‌ها میتونید تو نظرسنجی شرکت کنید. اگر نمی‌بینید رفرش بکنید براتون میاد بالای چت. Still not missing when it matters. اما رانده 21 12-8 فالکونز باید 4 امتیاز پیاپی رو بگیره تا بازی بتونه بکشونه به اوورتایم، در حالی که فیوریا فقط 1 امتیاز احتیاج داره. مالادای با سرعت از راه رسید.
ادامه کار کیوسوکه اگریسیو به گرفتن درکای پیاپی خود کیوسوکه دابل کیل برای بازیکن. آمار نفر سوم رو هم داره که فلش پرتاب کرده بود برای هم تیمیش، باید فرار کنه و برگرد عقب. این کار رو هم داره انجام میده کیوسوکه. همین برکو برگردوند 4-3 که ادوانتیجش برگشت در دستان فالکونز. Oh, they just missed the palace smoke. Nico just threw that into the middle of the site. More eyes on A is probably a good thing for Falcons right now, though. Furia coming in with 3 together. SS tries to get stuck in a scary, tense situation. That block is a problem. SS پشت اسموک با فلش میخواد ریسک کنم بیان داخل. خط باز میشه. تسس موفق شده برک هم بزنه 3-2. هنوز کار تموم نشده. ببینیم میتونن اون رو برگردونن یا نه. 30 ثانیه زمان. مولی و آیتم های دیپ. نیکو فعلا دیفنسی پوزیشن گرفته. چقدر آیتم داره پرتاب میشه سمتش. نیده دیگه 40 تا دمج. This is something Falcons aren't even considering. Why would kill بزنه اما نیکو چه واکنشی نشون داد خدای من. Not gonna lie, that felt like GG right there. That boost was the perfect timing. Nico was watching his connector flank, but they failed the boost. They make the jump noise. They give info and Nico recovers. این فایت تونست بگیره. پلیر ورد کلاس فقط میتونه اینجوری واکنش نشون بده. But one jump too many here for Furia means they must play on. Money on the line, no orb from Oladoy. وضعیت فیوریا، وضعیت مالی فیوریا کمی خراب شده. 3-2 تک 9 در حال حرکت به سمت A. فرقه پرواز نمید احتمال داره که راند سرعتی رو داشته باشیم. 2 اسموک پیاپی هم از راه رسیده، اما در حالی که فعلا تسس تنهایی خط نگه داشته. فیوریا به پوش خودش ادامه نداد. تسس در انتظار بالای تیکت. 3 رایفلر داخل پرس در حال باز کردن خطای خودشون هستن. تسس پوزیشنگیری خطرناک ولی زنده موند و برمیگرده عقب. مانسی در انتظار فرصت. یکی دارم لرک میکنه توی بیاس. بدون سیپور اسموک کنن پای پیاپی. سیپور فلج 5-5 بدون گرفتن فرک. و حالا بازیکن فالکونز باید آماده میشن برای شروع ریتیک. Retake being demanded. It's Carrigan's backstab right now that Falcons are lending a little bit of time, a little bit of space. But Carrigan's not the only guy with a backstab. You can not closing in. Now it's CT. فلش عالی از کیسرات یوری موفق است توی افتن اوپنینگ فلش 4-5 کار لحظه رسیده و سخت‌تر و سخت‌تر میشه. زمان به ضرر بازیکن فالکونز داره سپری میشه. کریگان مانیکو جواب میده. موردوی و یکیندار تریت میزنه. کیوسوکه از رسید موفق هم است. فلانکر هم از راه رسیده. یوری خط درستی رو نگه داشته دیگه زمان باقی نیست. یوری موفق شد کیوسوکه رو شکار بکنه و تمام. خود یوری و امتیاز در اختیار فیوریا. 1-0. سیز پوزیشنگیری فالکونز چقدر قوی بازی کرد واقعا فیوریا. ویل پلید. رسپکت. برم خدا در خدمت شما هستیم با ادامه رقابت بین دو تیم فیوریا و فالکونز. مپ دوم نوک. تا به اینجای کار 13-9 فیوریا موفق شده مپ اول رو از آن خودش بکنه و حالا قدم گذاشتن توی نوک. مپی که توسط خودشون انتخاب شده. کیوسوکه با اینکه عملکرد فوق‌العاده‌ای رو از خودش به نمایش نشون داد ولی باز هم موفق نشد که مپ رو در اختیار تیمش قرار بده. یکین دار در کنار بقیه بازیکن‌ها در حرکت هستن به سمت بام سایت بی. اما فالن موفق‌تر عمل میکنه و ادوانتیج رو برمیگردونه. مانسی روی بام سایت فعلا تنهاست. نگران هر دو خط هست. مانسی نگران پایین هم هست که اسراتو تموم میکنه. 4-2 فرصت برای فیوریا.
از راه Chasing Ghost. I have to watch out or else he'll become one himself. Now it's Nico, Kiyasuke, 2 versus 3. Trying to break away back through. Molodoi shuts it down. Another convincing start from Molodoi in the pistol. چه کار میشه با امتیاز در دستان فیوریا قراره. Back to ramp to B, back up to A. That is too many fakes to handle for Falcons. They just can't get a grip on the round. And yeah, you talk about Monacy in that previous map getting capped by Molodoi. That is not a good look either. That's not going to build the confidence when you're mishearing or miscoming, whatever it is, misunderstanding the situation. Molodoi puts a bow on it here for FURIA to lock in a pistol. More spy for Falcons. بریم راند دوم. فالکونز فول فورس. دیجیل و 57 اسکاوت در اختیار بازیکنان این تیم در پی چالش در برابر 2 SMG و 3 رایفل، 3 گلیل. Fallen in a scary position, stuck red with the bomb, but smoke available to get him out. He's not ready to gun for the job. Honestly, a round that typically you would feel very threatened by. Scouts back in CT. سرعت بازی بسیار پایین. فیوریا نمیخواد ریسک بکنه توی این ران. نیکو توی اسموک شانس خوش رو امتحان میکنه. چی به همراه نداره. یوری و کیس رو موفق توی گرفتن 2 فرگ پیاپی، 2 انتری پیاپی. مانسی از پوزیشن خودش عقب نشینی میکنه. یکیندار در انتظار. چندین بازیکن در مقابلش. تنگ اسکات. اوکی نو اسکوپ وال بنگ. Bit of luck goes a long way here for Monacy, but it only allows the save. My goodness. Can't even celebrate it if you're Falcons right now. FURIA, nice round. Get outside control. Drop double smokes late. Garage in hell. And just take over that A site. تیک تاک. امتیاز دوم تا ثانیه های دیگر به سود فیوریا. It's been very buttoned up counter-strike from FURIA. Very prim, very proper. And they weren't hurried, they weren't rushing, they weren't relatively slow in pace. Weren't making silly mistakes, weren't trying to get too involved on CT side. They let Falcons run the clock down. آرش فدایشم دورت بگرم. فالکون روشن شو. کشی ما رو. آخ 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 طرفدار چه تیمی هستی آجا. خدا بهت صبر بده. ما هم همین وضعیت رو نسبت به ناوی داریم البته. ما دقیقا همین وضعیت رو نسبت به ناوی داریم. That's understandable, but both these teams had a great bit of nuke back and forth towards the end of last year. سوم این راند فالکونز و باز هم فرصت برای فیوریا. These two teams played. FURIA won them out. So they have that history to rely on. The question is, can Karrigan call you out? However, it felt like there was little Karrigan could do towards the end of the nuke with some of his stars going silent. Not the time for it. And it's also a very technical map, right? The Falcons have talked pretty openly about how they haven't had a lot of time with this new addition. Sure, everyone understands what they're doing, but how many strats are you going to have on your pocket? This is a map that FURIA have been struggling on, so as a result, must have been putting more work in. یکیندار موفق تو گرفتن اوپنینگ فرش. چقدر سنگین زد نیکو رو. The most technical map in Counter-Strike. That says Deagle. Nice way to get this going. Unable to follow up. It's a Scout in with a reply out here on the heavens. Kiyasuke flanking in through the lobby. How much more can Monacy do? علنا نزود پریفایرش لنچ خودوی من از راه رسیده. کیوسوکه نتونست چه کار داشته باشه. مانسی او هم ناموفق. اینجا خوبی زدن ولی نتونستن برنگ رو بگیرن. You would bank on it. Everybody within one-shot territory. He's getting multiple chances to fire off and nothing connecting. سلام همگی خوش اومدید. What a good day here for Monacy. Can the tune be changed? و حالا نوبت گان راند فالکونز. 3 M4A1 یک M4A4 و AVP در اختیار مانسی. It's one thing to lose, it's another thing to get beat. در برابر 3 AK و 2 گلیل. Monacy's all
full rifles for FURIA. And look, his big bully in کریگان دمیجی خورد در ابتدای راند و کیسترات خیلی راحت کارشو تمام میکنه. کریگان با اینکه لویش بود پیک کرد اوکی. Start down towards lower. They don't have info in the yard, and they've already lost Carrigan out towards the door. So Falcons, there's a lot of gaps here. Monacy can't be super quick in this push, but we'll make it secret side on that orb. If they don't have info, don't expect to peek up through secret. Any info from this play just yet. Monacy's hanging around, hoping they're already moving his way. Second wall's going to مولی get سیکرت رو استفاده میکنه و سعی داره به سرعت خودشون برسونه داخل سیکرت. این اتفاق هم میفته که امکان ادوانتیج در اختیار این تیم بدون ترید. FURIA back up in the lobby grouped. Still got util to hit this top side, main smoke, flash, and just trading their way out. Look how weak it is right now. It is Tesses against the world. مانسی در انتظار موفق توی افتن ترید 4-4. Next, these were the two struggling players, the two missing stars for the Falcons. Monacy نیکو holding a bit more در promise مقابلش here. خط Nico باز at the میشه. ramp نیکو here, فقط able to یک get out فرزد with باز one. هم That ترید at least انجام keeps شد. things 3 به 30 even. ثانیه زمان. They have the space. Know that Monacy's down lower. That gives heaven یه open. حرکت. Kiyasuke is the question right now. Tesses in this top side all alone, and that still remains the تایمینگ case. بسیار مهم برای این بازیکن. تسس موفق مازایت باز هم جواب داد. چقدر ترید کیوسوکه دابل کیل برای این بازیکن و امتیاز در اختیار فالکونز. علی جان ممنون برای دونیتورت بگردم. اما واسم پیش بینی کن کی برای فالکونز کامبک میزنه. حقیقت شما فکر نمی کنم فکر نمی کنم خیلی کارشون سخته. Off the back of Monacy and Kiyasuke. I mean, look at this buy. We have an AK, an AWP, and 3 pistols. We'll actually get to Khalil. This being a little bit pacier, you've got less to work with here, so hoping to make use of these yard smokes. چقدر سریع دو تا اسنایپرها در ابتدای ران موفق شدن هر کدوم یه فرگ برای خودشون ثبت بکنن. آندر مثل روی Let's go. اساس روی بام سایت فارد موفق‌تر خطا رو باز میکنن که اگر نتونست کار از توش ببره کیستراتو اجازه نمیده. مالا چه خطی رو نگه داشته بود. مالسی هم نتونست کاری از توش ببره. کیوسوکه تک به 4 تنها باقی مونده. فالن در انتظار او. کیوسوکه و تمام. فالن با اینکه لو اچ پی بود موفق شد فایت رو بگیره. Molidoy right now 10-0 in this series over Monacy. Oh dear. We keeping track? Damn right we are. Just how pivotal it feels to the outcome. And some better signs out of Monacy, some signs of life at least on map 2, but if he never is able to overcome Molidoy in this head-to-head, will it matter? I mean, he's getting his kill in lower, but both rounds FURIA have reacted quickly. آکیابش ممنون متشکرم. برصد 70 تا روبی دورت بگردم. سلام به روی ماهت. قربونت برم. دمت گرم. خیلی خیلی ممنون متشکرم. برمیگردیم به بازی. راند ششم 4-1 3 امتیاز اختلاف به سود فیوریا. فیوریا ستاپ سنتی خودش رو داره پیاده میکنه و بدون عجله با صبر و حوصله سعی دارن تا جایی که میشه با کمترین اشتباه راندا رو بگیرن. و دقت کنید که الان 4-1 فیوریاست. مپ خودشون هم هست، ترور هم هستن. یعنی این مپ سیتی سایدده، یه جورایی هیویلی سیتی سایدد هم هست. سیتی خیلی راحت تر ران میگیره. هرچی فیوریا بیشتر توی ترور ران بگیره توی سیتی مراتب میتونه کارش راحت تر باشه. نیکو و کیوسوکه کراس فایر خط نگه داشتن. مانسی هم اونجا حضور داره. یکی با دابل کیل جواب میده. مانسی اون همین دابل کیل میزنه که ریکاور کرده. یکی داره با جامپ شات کارسازی میکنه که مانسی بالاخره خاموشش کرد. تسس هم از آرش فرکای پر بازیکن فالکونز
در بستست یوری چون نگه داشته تسس با MVP هم خط نگه داشته هنوز نکنه بر دیفیوز و اینجا تسس کار رو تمام میکنه و عجب راندی رو گرفت فالکونز خدا حافظت باشه یو 40-93 53-42 برام فرق نداره. آقا امیرسونی گل ممنون برای دونیت فای تو بشم. سلام بر رپتور بزرگ داداش. من با جنس شکن نقره CS رو آپدیت کردم. میتونم مکس گری رو باز کنم چون بعضی میگن نمیشه. نو اگه CS رو آپدیت کنین دیگه نمیشه. ممنون و متشکر. چه لفظی اومدیم رزیو داشتی؟ یعنی خدا نکنه ما لفظ بیاییم. ای بابا. چت سفارشات انواع خدمات ماورا طبیعی پذیرفته میشه. آره ولی با هم دیگه نمیتونم بازی کنم توی مکس گیمینگ. یعنی ادمین یعنی هاست سرور کسی که صاحب سرور اونر سرور اگر بذاره روی ورژن آخر ما همه کسایی که آخرین آپدیت رو دارن میتونن بازی کنن. Starting in a more standard position now, going to be able to assist with this cross, but FURIA are going in front of the smokes. And هفتم تا خط باز میشه به سمت مین که موفق هم تو گرفتن. اون بریفر خط رو رد کرد. خدا کیسرا تو جواب داد. کریگون یه دفعه از روی سر کریگون پرید. FURIA want to try and move in. Slow down right now, lending time to انتظار مولوتوی. Are you ready for the Monesi orb tucked in CT در انتظار نیاز به کمک داره ایلیا. شات رو لند میکنه میاد بر اینگیج فشار بهش سنگی کباب شد. دو بازیکن توی هم به انوالی هم به پرواز در اومده سریعا خطا رد بکنن. هنوز اجازه این کارو بهشون ندادن. بازیکن فالکونز کیوسی که توی اسپورت خودش رو امتحان میکنه فرار کرد. فالن 2-2 کیل و فالن در برابر کیوسی که و نیکو. فالن در پی پرنتسی فور و الان این دو بازیکن باید اقدام بکنن آماده بشن برای ریتیک و باز پسگیری بام سایتس. حالا اکتورت بگرم بعد از تورنمنت بعد تورنمنت در طول تورنمنت اصولا من خودم بازی نمی کنم. There's no smoke to put that out. If he can find the late timing on ramp, he can win this round. چه خواهد شد روند این دور دو فالن در انتظار کیوسوی که جهت اشتباهی رو چک میکنه. فالن موفق تر نیکو باید با همسای تنک بده که گیبریل تولیدو الپروفسور دابل کیل برای بازیکن و امتیاز زردستانه FURIA. Shuts Falcons down in that post plant with a very risky move right through the vent smoke. Disappears in front of your very eyes. مانست اینجا ابراهیم نبی باشه رو آتش. اما one final trick for Fallen, but it's still Falcons coming out with the full buy. نیکو چه پوزیشن خطرناکی داره. فکر کنم سرشو گرفته باشه. بله یکین دار. اصلا تقریبا میتونم بگم فیری فرک زد یکین دار نیکو. پرفورمنس نیکو با کریگان یکیه فعلا. سچ Down here in lower, Ikindar roams. Yeah, even getting this control tells you, hey, if Monesi's not here as well, watch out for him. He might be heaven, he might be supporting ramp with the orb. So how will FURIA react, realizing they have this lower control?
Smoke hit him in at the door. They know about the Carrigan push as a کریگان result, واقعی and استوب stops زینه this زد. in its tracks. He has made it in. Queserato keeps his wits about him. That smoke کیسراتو making چقدر contact with راحت دو Carrigan فرگ sealed his پیاپی death. برای Now it's kind of nice. Now it's just a lurk smoke right now. for بازیکن Queserato. فیوریا. 45 ثانیه زمان کیوسوکه یک از فرگ‌ها رو برمیگردونه اما کافی نیست. سردار خط بازیکن که سریعتر شکارش بکنن. یوری این کار رو انجام میده. 3 فرگ پیاپی برای بازیکن این تیم مانسی و تسس تو موقعیت 2 به 4 قرار گرفتن. They might dodge him entirely. Bong heading lower. Yakindar taking that space earlier in the round, and even though they lose Queserato back in the lobby, it's this lower اسپرک رو برمیگردونه اما کافی نیست. کنترل کامل با سایت بی در اختیار بازیکن فیوریا قرار گرفته به همراه پلنتی 4. He's actually hitting in the second map, but he is just getting out position round after round. Tessus cannot consider going through the vent. Furia have had that position the entire round. So Bomb Plant seals their fate. Falcons walk away. There were chances for that to go wrong there for Furia. Fury سیو. getting isolated. این هم از out in امتیاز front of that ششم Molotov, در but man, he اختیار has just delivered in this game, and you've بچه really got to give it to آبادان. him. Of course, the attention is on this AWP head-to-head, two of the highest-rated players of the event. But Yuri has snuck in with valuable impact across both maps. Considering he was one of the pieces you were kind of worrying about heading into this quarterfinal. He's given you such concerns as this one's gone on. هالیوود. So around, I want to see Monacy just throw himself into the fire, get involved early. He's been relatively passive on the CT side. But I think how Falcons beat Vitality on this map back at Rio, and this chaos from Monacy and Nico. مانسی و تسس یکی رو AVP و یکی رو AK. Furia are not running behind those yard smokes. They are just walking through ramp. کیوسوکه Double set up here with the اما boost earlier. نیکو Nico's gonna make him regret it. بالاخره جواب داد اما مانسی از راه رسید. چه فرصتی برای فالکونز. چه ستاپ He قشنگی. has element of surprise. یکیندار تک به 3. Was really hoping Monacy kept this line. Now he's just another guy arriving late into the Yakindar. ramp room. Kill gets picked up for Yakindar فرهاد though, رو and that's شکار the میکنه all با gone. تک به 2 میکنه راند راند رو. This is by no means an easy clutch. Yakindar has no info on Carrigan or Tessez in this 1v2. Attributed as the second 50 voice ثانیه زمان. inside of this team. Great brain for the کریگان game. خط Can Yakindar لدر piece رو it نگه together? داشته. He's doing this. I feel like he's just going to go up the ladder, though, isn't he? That's exactly what Carrigan's waiting for. Trying to buy some time, make Falcons think he's rotated. Hope they go looking for guns, because Carrigan only has a pistol, but it might be the perfect weapon for the job. Right up the ladder, and Carrigan has his number. دقت کردین نزدیک بود کریگان ویف بده. Not even close. دقت کردین که خدا رحم کرد به فالکونز. Big round from Nico, double off the 5-7 there at ramp. Nice to see Monacy moving quick to join the action. Sometimes he's been pretty static in his position. But right there to support. Falcons have done a decent job of winning some of these low economy rounds in this game. It's gun on gun where they've had trouble. درخواست اولین تکتیکال تایمات برای فیوریا. Still very much the team kind of setting the tone for this second map. I remarked on how it's been a pretty slow, methodical game out of this Furia squad, and Falcons seem willing to try and match them there. This is the round that decides if they can flip that one round, and maybe the guys setting the tone, setting the pace. They've got a chance to break Furia. نیکو خیلی خاطرهای تلخی داره. It's jumpy right now for Falcons, but here we go. Integral round on this راند دهم recovery. 6-3 امتیاز اختلاف. Nico gets back garage. Nice, guys. Let's fucking take the last three now. سخن بزرگان. 3 rifles, 2 کسس گفت pistols. نایس گایز. بریم که این Furia playing ستاران very آخرم late, بگیریم. expecting perhaps some break on this smoke. Monacy will provide.
He's got one more nade atop the roof as well. خیلی تاثیرگذار. He doesn't even believe it. He thinks this is a fake right now. It's not. FURIA double wall is going to allow them to cross. خدا این تسس رو از ما نگیش. یکیندار علنا نسبت پشتش فید شده. Everyone's dialed in. No one's celebrating yet. FURIA know this could either be a great T-side or one where Falcons rebel onto the back. خط بازی کنترل داوی در اختیار بازیکنان فالکونز قرار گرفت، اما این در حالی که بازیکنان فیوریا حمله کردن به سمت بی. کنترل بامسایت رو در اختیار دارن. یکیندار رو بعد جلوی رم خط خودش رو نگه داشته. اسموک هم از راه رسید. مانسی مجبور میشه که اسموکش نبود. یکیندار اومده بود که از فرصت استفاده بکنه. آمار مانسی رو داشت، اما مانسی بهتر عمل میکنه. موفق است تو گرفتن فرانک. 3-5 فرصت برای فالکونز با سریعتر اقدام میکنن برای ریتیک. خط نگه داشته. یوری موفق شد که از فرانک رو برگردونه. مانسی باز هم جواب میده. دابل کیل برای بازیکن. 4-2 و باز هم ایلیا مانسی تریپل کیل. آفرین که تنها باقونه. چقدر به موقع برگشت عقب. ایلیا مانسی کواد کیل. به خدا کازم این تسس ترول Better late than never. Not too late here for Falcons. Honesty 4K puts them on the board. And that keeps them in the game. راند 11 هم بیکوراند فیوریا. فرصت برای فالکونز. مالی پرتاب چه خط رو باز فول فلش بود که اگه برگرده تز از دوبل کیل برای بازیکن. بقیه بازیکن از راه رسیدن. فرنک های پرپه برای فالکونز. کسراتو یه فرنک دیگه هم زد، اما کافی نبود. امتیاز در استانا فالکونز. Mileage out of Ilya. Honestly topping the charts on Nuke. Holiday finally dons his orb to try and meet him. Had a couple of rounds without it with the money going down the drain for FURIA. He will get to bring out one more کنید که ترور هم اینجوری بتونه بازی کنه. فالکونز سیتی داره 6-6 میشه. این نتیجه در اصل برای تیمی که توی ترور نوک بازی شروع کرده نتیجه کاملا قابل قبولیه. 6 امتیاز. اینو در نظر بگیرید. پیستوران خیلی مهمه توی راند نخست. مانسی اگرسیو باز هم میاد بعدی فکر نتونسته تا بعد نهن بکنه. مالازه بالاخره کارشو تموم میکنه. دیگه در انتظار فرصت جامپ زد یکیندور. Nico keeps the advantage for the Falcons. یکیندور تو اسموک جامپ زد. Holiday makes it across into the garage. What's the idea here for FURIA? The secret cross now feels uncertain. 600 نفر روبیکا 1900 نفر آپارات لایک بابا دبلیو شاید بدتون بشم من. کریگان موفق عمل میکنه. فرصت برای فالکونز که بتونه امتیاز ششم رو بگیره و نتیجه رو توی نیمه اول برابر بکنه. ببینیم چه میکنند شاگرد استاد. شاگرد استاد مالازای و فالن. Prodigy, student and the master side by side in this one for FURIA. حالا این دقیقه باز کردن خط همینطور مالازای در کنار هم فکر کنم برای لگانه کریگان و دید فالن. خط نگه داشته موفق شد فرک رو بگیرشون در نجا خوبی همزا تزوز به موقع خط رو باز کنه. فالن در حال فرار هست به سمت بانسای تیوی اما میکالکوواچ روی بامسای حضور داشت و اجازه ادامه کار بهش نمیده. 6-6 نتیجه بازی برابر. قربت دارم مهزیار. 4 straight rounds down the stretch and a 4K in there from Monacy is just at the right time here for Falcons. Staying in this game. Looking to drag us all the way to Dust 2. But this is where the game gets hard. We talked about this coming in. The difficulties of Carrigan calling a T-side of Nuke. حاج کاظم سفارش کار ما برات طبیعی داشتی در خدمتی ما. انواع لفظ
for FURIA in this veto as well. It must have come as a bit of a surprise. Yeah, both a bit of a pocket pick and a bit of a punish, right? Trying to exploit the آره fact اول that, ران like you said, اوایل بازی there گفتم wasn't نیکو any ways با to کریگان داره. anticipate this. FURIA saw those struggles. They know that this is a technically demanding map, and if there ever was a time to try and exploit a new IGL, a new captain, this would be the time and the place to do it. باید دید. برمیگردیم به بازی 6-6 نتیجه بازی برابر پیش راند دوم و حالا فیوریا مقابل سیتی. فالکونز نسبتاً کار سخت‌تری و پیش رو داره ولی هیچ چیز غیر ممکن نیست. فالکونز برای ادامه رقابت در این تورنمنت نیاز داره که این بازی رو بکشونه به نفع سوم. مثل ما پرواز نیست خط رو باز کنن که استراتو نتونست کاری از پیش کردگان به سرعت اقدام میکنه برای پلنت سیکور 73 55 608 بامب هنزین پلنتد یکی دور اوچ فرصتی از دست دود سعی داره سریع فرار رو بکنه سخت‌تر بکنه مانسی سعی داره رو شکار میکنه مانسی موفق به گرفتن فرست بلا 4 به 5 بندی در رسانه فیوریا خط رو باز میکنن پرواز میکنن به سمت مامسا یوری جام شد صد به کیوسوکه مونزی مترسس جواب دادن سرویس کردن روند راندو اما هنوز اقدام نکردن برای دیفیوز حالا فالن داره این کار انجام میده مونده موفق به ادامه کار نیکو تک به تک تایم هم داره دیفیوز نیست نیکولای کوواچ چه شاتی هم زد تو صورت یوری فرنگ رو گرفت اما پیستورانتر اختیار تیم فالکنز عجب پیستوراند مخوفی بوده. A team that has historically struggled in these opening rounds, never the conversions, just getting them on the board. This event alone, bottom of the playoff teams. But showing up with an important pistol when it matters puts them in the lead. And it forces a tricky decision from FURIA that is often just too tempting not to buy. This could be Falcons taking an early lead in this second half. FURIA, weird to see them play retake A with no kit smoke. راندو گرفت فالکون زنی بسیار گیرون کیوسو که موفق تو گرفتن اوپنینگ فرانک خط درستی هم نگه داشتی از اسموت کردم و یکی دار کارشو تموم میکنه و او رو به کام مرگی میکشونه مالا زای هانتراند هم موفق نیکو رد اچ پی اوزای خرابیه چه Don't even like having to concede the yard control though, right? You're the team with the rifles, you're the team with the util. You want this position. این سر صدا اذیت نمیکنه چرا اصلا هدف همینه. نیکو موفق شده که سرکا رو برگردونه 3-3 میکنه رونده کار دوتا فایرستین از فاماس در اختیار بازیکن فیوریاس و هنوز کار تموم نشده. نیکو رد اچ پی لو اچ پی که امکان زنده است. Semblance of control for Falcons to regroup with. So back they go. Holodoy looking to commit to a position on this site. Fallen just playing to delay on the ramp. FURIA want to risk it, or are they trusting in their individuals to hold their spots alone? Looks to be the latter. And who else but the hometown hero to get put to the test. Molodoy up here. در انتظار هر سه تا رفتن پایین لول into lower go the Falcons dodging this top side قشنگ انگار سوار آسانسور شدن. یکی هم دکمه بیسمنت رو زد چه ایزی رفتن بی لول سر همین رام تموم شد اصلا. واقعی میخواین اقدام بکنین؟ او فیسبول شیت No way. You have a kit, but yeah, just baiting out steps, I guess. Trying to make Falcons go down with the ball. Not realistic. البته پلنشون اصلا چیزیه بود. پلنشون نینجا دف نبود، کیت نداشتن. میخواستن با این صداها بازیکنای فالکونز رو مجبور کنن که نگران بشن که نکنه یکی بیاد مثلا نینجا دف بزنه نزدیک بمب باشن که بعد بمب که ترکید بمیرن با بمب. ولی خب نایس.
throw in a bit of money. Dropped pistols making their way over. Oh, میجر رو نگیدی نه آزدین میجر. Falcons got to approach this one like it's a gun round. ممنون برای دونیت. آخر سال 2026 میره. گفت خدافظی میکنم فالن ولی آخر سال 2026 یعنی سال آخرشه. Not spotted in that crossing, already set up at the secret stairs. ران 15 دو امتیاز پیاپی به سود فالکونز امتیاز 8 رو در اختیارشون قرار داد. It's an attempt at the bait and switch. Do they fall for it? No. There's the clear. یوسوکه این تمیز. FURIA are really accounting on Keserato getting something from that position, even a one and done. This is worst case scenario. Double drop in a lower. Hang on here, this could still be profitable, but pushing forward. چندی بازیکن در مقابلش رو هم لعنت کرد. فالن دابل کیل برای بازیکن. چه شوتی هم زده مانسی سی که روند کورن در حالی که مانسی ردیچیه مانادای. سرعت بازیشون رو عوض میکنه و برمیگرده عقب. در انتظار فایت مهمی رو داشت در برابر یکیندار یوری. باز هم تسس. دابل کیل برای این بازیکن و مالادای تو مقاطع تک به دو قرار گرفته. 1v2 for Molodoi. گرفتن این ران نسبتا سخت هم است. یوسوکی و تسس در برابر مالادای. Falcons already in their post plants. This should be unwinnable. هیچکی نیست رو بامستای. Kit lost a long way away. And so time is a problem. Molodoi hoping to force a fight. Force something out of the Falcons. Noise made and no reason to give him this, no reason to give him the satisfaction. کیت شاید یک روزنه امیدی میشد ولی خب بدون کیت دیگه کنسل دیگه تک بدون. افرایک هم زد که ران رو کمی گرونتر تمام بکنه برای بازیکن‌های فالکونز و پی سیف کردن این ایکی و فالکونز موفق توی گرفتن امتیاز نهم. گزارش فارسی. Pressure on. Tessis relieves it with the entry and the trade up the vents. اتفاقا امروز روز خاصی هم هست و روز فردوسی روز زبان فارسی یادم رفت دقیقا یه همچین چیزی داریم امروز. میریم برای دست میریم برای پس یه گزارش فارسی میریم برای دست 16 هم. مانسی یک نارنجک که یک شکاف روی دودزا به همراه داشت. شیطان در حال پرتاب کردن دودزاهای خطی به سمت بیرون با یک نارنجک سعی دارن این دودزاها رو بشکنن. سقوط کننده از راه میرسه. یک نفر رو هم به کام مرگ کشوند و مانسی تبادل کرد. 4 به 4 فعلا روند راند برابر. یک بار دیگه دودزاهای خطی بیرون حیات پرتاب میشه. کریم سراتو یک نارنجک دیگه، یک شکستن دیگه. کریم هم همه کار انجام میده و برمیگرده عقب. کریگان چون اسم یک شیطانه. مولودی کسراتو موفق شد شلیک به سر داشته باشه و نیکو رو به کام مرگ بکشونه. شیطان جواب میده. 3-3 میکنه روند کار رو. این در حالیه که 35 ثانیه زمان باقی مونده. مولودی در انتظار. چه خط خوبی نگه داشته مولودی. یکیندار هم در کنار او و یوری فعلا تنهاست به منطقه بمبگذاری. الف میاد توی افا میاد توی مبارزه. موفق هم هست. سعی داره باز هم کسی رو بکشه و مالادای کار رو تموم میکنه با شلیک به سر و امتیاز در اختیار بچه آبادان. Audacious jump shots, but no trade allowed with an orb stuck in main. تا جایی که من میدونم کریگان اسم شیطانی. Without an orb, they do it with only even trades until Yuri gets involved and wins the round. یوری داشت شلیک های پرشی میزد. امتیاز در اختیار گروه ضد تروریستی. این یه راندم فارسی میدیم و در
یک بار دیگه شیطان آماده است. البته دستیه که ذخیره سازی کردند شاهین ها. چند تا سلاح کمری به همراه جلیقه ضد گلوله در دستان بازیکنان این تیم. کریم از دودای خودش استفاده میکنه و فعلا ورودی منطقه بمبگذاری الف رو بسته. حالا خطها باز میشه، میان داخل. یوری موفق شد نفر اول شکار بکنه. کیوسوگه تبادل میکنه. مولودی موفق. چه ریسکی. های پیاپی هنوز بوم رو نکاشتن. تسس موفق‌تر. فارن کشتار دوتایی در پی گرفتن کشتار ستایی از آتش زن استفاده میکنه. تسس با درصد سلامت 10 و اینجا خوده پروفسور برای تمام میکنه و گرفتن این کشتار ستایی و باز هم امتیاز در اختیار گروه ضد تروریستی. چند دلیو That was a very dangerous display. That was the most unhinged Furia have looked in this series, but it's still conducive to a round win and one that has complications. حالا یه دونه رو عباس بزرگی خود ببخشید. Nothing they can do now. This game will tighten up. بازم سیون که بامبک شد. چند 9-9 او این ارتکتال تایم متوازیه. چند موقعی که می‌بینیم بازیکن‌ها دیگه حرکت نمی‌کنن، مثل الان مثلا نیکو همینجوری AFK انگار وایستاده، در اصل دارن با هم دیگه صحبت می‌کنن. And they know the task ahead of them is huge, right? They're up against the Furia that are playing a very clean game, not giving way to chaos. All the Furia individuals are showing up. They know the task is massive. They haven't had the time nor the tape to tell themselves they can do this. Their only experiences on Nuke here in Astana have been about as worse as you can ask for. 0 T rounds on this map. The one time it crept up. And against 90 as well, right? Can't forget that factor. اگه C4 رو بزنن پول خوب شارژ میشه. یکی دار برابر شکار میکنه خود یکیندار. چندین بازیکن در مقابلش کیوسکی گردنش رو زد که اصرات نفر بعدی اونجا حضور داره. 45 ثانیه زمان که دیگه پرتاب بشه تا کمی فضای بیشتری در اختیار بازیکن فالکونز قرار بده و اقدام میکنه برای پلنت C4. حالا این پلنت میتونه پول خوبی رو در اختیارشون قرار بده توی راند بعدی. البته هنوز این راند هم تموم نشده. نیکو مسلح شده به M4. شاید بتونه تغییر در روند راند ایجاد بکنه و بتونن ایکو راند رو بگیرن. پشت سینگل دو بازیکن در کنار هم، دو بازیکن دیگه از رم دارن میان جلو. کیوسوکه به آتش ابراهیم نبی. نیکو یک از تک‌ها تونست برگردونه. نیکو وای من تریپل که برای بازیکن تک به تک باقی مونده. وای من که دیگه تایم هم نداره. مهارت داشت تو لند کرد اما یا میتونه دیفیوز بکنه یا نه. یه لحظه نفس بود که در سینه هم حبس شد. چت یه لحظه بود که کوچک خاندان کوواچ نزدیک بود شگفتی خلق کنه. با یه ذره دیگه اگر صبر میکرد نیکو، یک ثانیه دیگه صبر میکرد، خطو باز نمیکرد، تمام بود. واو Deagle give and the Deagle take. That could have been a spark for Falcons at this point in the game, right? The difficulties on the T side of Nuke. Winning an unlikely block round. حالشون خراب شده بازیکن فیوریا. Sure, you can tell yourself it's fine. You can tell yourself it was just an eco, it was a nice try, but Falcons know what that could have represented. Instead, Furia remain in this game, neck and neck as the fall by comes in. Around like that certainly lights a fire underneath you. They're at the idea that you came so close to doing it with nothing. There was $700 invested in that round, and you got it down to a 1v1. A very winnable position. یک نه تو همراه داره روی کیوسوکه. Kiyusuke brought down low.
like it was going to do even more, but the skirt behind the box in time. کریگان و یکیندار پایین ترین پرفورمنس ها رو داشتن تا به اینجای کار توی راند 19 هم. یکیندار به عنوان رایفلر فقط 2 تا فرق بیشتر از کریگان زده. But more often than not, they've kept this util intact just to play for that information. And look at this. This is a change. It's been a game that FURIA have largely sat back, waited for FALCONS to make the first move, but they try and break the fight in the lobby. خط هات بازی توسط میکنه کوباچ. چه سورپرایزی چه کارینگی یوری کماکان در انتظار میخواد دنبال گرفتن فرقی بعدی خودش یوری بسیار بازی حیاتی رو داره فلک هم زد اما کیوسوکه به موقع از راه رسید برای کاور مانسی اقدام میکنه برای فرانسیسی فور 3-2 از منتج در دستان فالکونز. That's when the kill feed lets you down, flushing out the lobby lurker with spam, and FURIA pull knives out. They rotate. که اصلا اسنایپ داره موبیلیتیش خیلی پایینه نمیتونه اقدام بکنه توی ریتیک شرکت بکنه مجبور میشه بره برای سیو و یکیندار هم باید همین کار رو انجام بده. امتیاز 10 رو خواهیم دید در دستان فالکونز. 2 رقمی میشن توی این مپ. یه جوری الان میتونم بگم اگر راند قبلی نیکو گرفته بود بازی تموم بود. دقیقا برای فرهاد جان بزنیم دورت بگردم جیسون فدای تو بشم من عشقی. سرجان فکر کنم داره چیزی نخوندم. اگه نخوندم معذرت میخوام. این سال مسابقه دانک و سیمپل تموم شده. اصلا بازی نداره این تو با هم دیگه. فدات شم. دانک توی تیم اسپریت توی تورنمنت PGL هم سیمپل توی تورنمنت دیگه بود آیم آتلانتا که اصلا حذف شدن رفتن. فعلا حداقل با هم دیگه بازی نداره. دورتون بگردم چت فدای قلباتون کوچیکتونم. Molidoy have dominated a lot of the discussion. Money on the line for FURIA. سلام شوب چطوری مشتی خوش اومدی سلامت باشی. If they want to do it in 2, this is the round worth all the marbles. Molidoy is so involved in the discussion in that timeout. You wonder if he's going to come through with something audacious. فالکونز تا مپ پوینت مپ دوم میره. For openers, the one guy making moves, thinking about some of these starts out on top of the garage, pushing into the lobby. بریم ببینیم چه خواهند کرد. Molidoy scoped up. مولدوی او نتونست تو لحن بکنه. شانسی آورد که زنده موند. نیست توی یه میلیمتریه حریفش بود. به سرعت هم میاد برای تحویل پوزیشن خودشو نگه داشته. مهانسی موفق تاشا تو لند 4-5 ادوانتیج در دستانه فالکونز. فالکونز گفت فایت 7 نگه داشته. That feels huge. نیکو و تسس در کنار هم در پی باز کردن هند فالن به دنبال فرصت اوزگون در مقابلش گیبریل تولدو دوبل کیل برای بازیکن. نمیتونه برای خود برگردونه. یکیندار به دنبال چه کار. او هم شاتشو لند میکنه. 4 به 2 عجب فرصتی داره به دست میاد. یوری یه لحظه اشتباه اما یکیندار به سرعت ترد میزنه و شرایط رو دوباره تحت کنترل قرار میده. مانسی تنها باقی مونده. 50 ثانیه زمان ترک به 3 فرصت برای فیوریا تا امتیاز رو برابر بکنه توی اسکوربورد. و این هم از که استراتو که کار رو تموم میکنه و 10 نتیجه بازی برابر. And Yakindar follows in his stead. Oh, and that just hurts, right? Falcons line up on the one position, don't properly clear, close against a 5-7. Fallen no less. He has had some horrendously huge multi-kills with this weapon. And that's just a random shot for Yakindar. Disaster strikes late in the day. See hero orb. مانسی ایستا فرگ زده تا به اینجای کار و هیروی وی پی در اختیار او توی راند 21 وظیفه سنگینی روی دوش این بازیکن هست توی این راند. کنیگان آماده است برای پرتاب اسموکای ساینت. He started silo. Yakinda crossed into secret from outside and nobody knows.
Kinder just peeks. This round is done for. All right, there's the opening. Trade gets denied. Orb given a second chance to strike now in the yard. فرار مهدویا که میگن همین. اشتباه مولوتوی. تو زیر فشار نیکو. تریت رو زد سه دو فالن داره از راه میرسه. فالن ببینیم میتونه راندو برگردونه یا نه. نیدو نوچه جان میکنه. چه دمیجی خورده از اینه. 48 تا دمیج خورد فالن. نفر سیف. یکی دار باز کردن خط سفرک هم زد. فالن دوباره میتونه رینگیج کنه و برگرده بالا 2-2 شده. مانسی خط یکی دار رو نگه داشته متمرکز. ببینیم میتونه تو لند بکنه برای موفق هم است. حالا فالن دوباره تصمیم میگیره فرار بکنه و بره برای سیو. امتیاز 11 رو خواهیم دید در دستان فالکونز با پرفورمنس فوق‌العاده ایلیا مانسی. این بازیکن روز تباره FALCONS and an AWP, and it is enough. How the hell does he win that round? Molodoi takes him on, and for the first time lives to regret it. Fallen wins with 5-7, but Monesi eclipses. یه لحظه اسموکت جلو صورتش یه ویوش رفت زد. سرعتی داره این بچه. And the implications this late in the game will force Furia's final tactical timeout برای فیوریا. Final timeout, final buy. The pressure of that low econ round never goes away. The idea that they could get reset this late in the game. That would bring on dust too. That would bring about the third map. That fills everything with uncertainty. And what has been a surefire head-to-head Molodoi versus Monesi, well, those scales are starting to tip back the other way. Both AWPers will have their weapon of choice in round 22. راند 22 11-10 might get to come out on Nuke. فورس کردن بازیکن‌های فیوریا. Would not expect Monesi in the lobby. Tries to pick a rifle early. Monesi moves behind the smoke اگر از دست بدن احتمال داره کل این مپ رو از دست بدن و بازی بره برای مپ سوم. This is crazy. Even for him. شنیده باشه اومد برای فلیک اما کیوسو که موفق از خود کیوسو که دوبل کیل برای بازیکن چه قشنگ کار میکنه. لیکن دار از راه میرسه برای تریک نفری که مانسی کماکان توی اوتساید پوزیشن گرفته. اسنایپر ریکاور میکنه. رفتن سیف. بله اقدام نکردن برای ادامه راند. امتیاز 12 با یک دابل کیل کیوسوکه در اختیار بازیکن‌های فالکونز قرار گرفت. Just a crazy call for Kiyasuke to walk through that smoke that early in the round. No info on main. Molodoi has the drop, but Kiyasuke hears him jump up, and he just seizes the opportunity. That's the X factor you want to see here from these Falcons players. That's what superstars are meant to do. Falcons take matters into their own hands. Map point on Furia's pick. 2 chances. فالکونز مپ پوینت مپ دوم رو در اختیار داره. یک امتیاز دیگه نیاز دارن تا بازی رو بکشونن به مپ سوم. چه خواهد شد؟ فیوریا 2 امتیاز پیاپی رو باید بگیره تا بازی رو بکشونه به اوورتایم. MP7, MP9, فاماس، AVP، M4 همه چی دارن ماشاءالله. چه بایی متنوعی زدن.
کماکان مسلح به AVP At the start of the quarterfinal, the misses have been the کسی که در نزدیک بین خط باز میکنه یکی دار موفق توی افتن اوپنینگ 5 4 به 5 7 HP سعی داره از قوت خودش استفاده کنه کارهای کوبا 4 به 4 میکنه روند کار رو اسنایپر شکار شد خط باز میشه به سمت بامسایت تزیس موفق تر باز خط باز پایین میکنه کار انجام میده 3 به 2 میکنه روند کار رو کسرات اونجا حضور داره نیکو رو چکار میکنه 2 به 2 هنوز کار تمام نشده مانسی از راه کسرات در مقابل سایه‌شو دید سایه‌شو زودتر دید کسراتو باشه تمام میکنه برای کریگان سیفور در دستان او تو باید تک به دو حتی رد میکنه داخل سیکرت واسه اینجا مقنبر روبی کریگان آیا میتونه فرشته نجات تیمش بشه توی این موقعیت تک به دو آیژل با تجربه فالکونز تونی خودش استفاده میکنه حرکت میکنه به سمت بام ساید میاد برای پلنت سیفور و به جای خود 6 تا فرق بیشتر نزده ولی It's not the heavy hitters. It's the brand new addition. It's Carrigan. And a clutch for the map. Chase down. باز میکنه و دابل سوینگ بازیکن فیوریا امتیاز در اختیار این تیم. They're now looking for overtime. Huge double kill for K-Serato. 12-11 پوزیشنینگش واقعا جالب نبود خداییش جالب نبود از حد خیلی جای بهتری میتونست پوزیشن بگیره با اون اسمو که انداخته بود بام سایتس میتونست با حداقل یه خطی نگه داره با یکی از بازیکنان مستقیم بره تو فایت دوردارش کنه حداقل تک به تک بشه و حالا رانده 24م یک امتیاز تا پایان و یک امتیاز تا اوورتایم 4 AK و AVP در دستان بازیکن فالکونز چه خواهند کرد توی رانده 24م آیا میتوانند بازیکن فیوری متوقف بکنن توی این رانده بازی رو بکشونن تو مپ سوم یا خیر مالاتای این دار خطو باز میکنه اوپنینگ فرنگ رو گرفت مانسی رو همچه کار کرد اسنایپرشون حذف شده حالا کیوسوکه ادامه میده به خط خودش که اصرات پشت بام ساید یک بازیکن دیگه اونجا حضور داره فرصت برای فیوریا کیوسوکه ادامه نداد به پوش خودش در کنار نیکولای کوواچ از راه میرسه این اسنایپر قزاق مالاتای 4 به 2 میکنه روند کار و فرصت خیلی خوبی آمار نفر 4م رو هم گرفته مالاتای ترک محل حادثه به هم تیمیاش میپیونده 3 بازیکن متمرکز شدن روی بام سایت کیوسوکه و کریگان 2 به 4 No block on the vent this time, but if he can wait for Kiyosuke to get in position, he can punish on these vent drops. A big mistake would be for Furia to drop vent at this point in the round, but every other rotation will take so much time. So what poison do you pick? پوزیشنگیری کیوسوکه الان خیلی مهمه مخصوصا اگر بتونه ونتو بزنه داره میاد برای چک کردن خط سینگل خیلی تایم داره 20 ثانیه هنوز زمان باقی مونده تمام پوزیشن‌ها رو چک کرد کیوسوکه ولی خط باز می‌کنه نگرانه بام سایت هم هستن کیوسوکه رو بام سایت الان شانسشون نسبتا کم شد در رو هم بست کیوسوکه که مال جلوتر 4 به 2 نتیجه ایران چه خواهد شد کیوسوکه خط خودش رو نگه داشته در انتظار فرصت حالا خط رو باز می‌کنن کیوسوکه با دابلی که جواب داد مالاتای موفق تر کیوسوکه رد اچ پی تک به 2 نیاز به کمک هم تیمیش داره خود کیوسوکه وای ملیونی کارش رو تموم میکنه کواد کیل زد ولی باز هم امتیاز در اختیار فیوریا قرار گرفت 12-12 میریم برای اوورتایم Such a nice try again and again and again, but Furia hang on here into OT. دندیه که افتاده چند Spectacular shots. دندیه که افتاده اون کریگان داشت چی کار میکرد رو بام سایت پس همه فرق زدن جز کریگان ای خدا
12 اوورتایم. تیمی که بتونه به امتیاز 16 برسه. البته در اوورتایم اول. بریک اوت سایت مالتایم. یک بازیکن اثبات هم کرده نیکو در ارتفاعات برای سایلو. See the goal back there. The last thing you're expecting is a guy up close. Nico's in an interesting position though. Although he gets ahead of himself, but it doesn't look like he will. Kiyasuke, this is the bomb. This is the bomb, and Yukinda's dropped it with no trade. Carried too late. Will he offer up a 1v1 as well? Yukinda's getting rambunctious outside, and he's dropped the captain as well. Up above, Nico looks for a trade, but is it too little or too late? خیلی راحت. اسنایپر فالکونز یعنی مانسی رو به کام مرگ میکشونه. 4-2 تسس. در حال باز کردن خط در پی تغییر در روند این راند. Tess is at times limited by position, not in this round. They need him to make a play. اسپات هم شد و یوری خیلی سریع واکنش نشون میده و نیکو تک به 4 40 ثانیه زمان. که اسنایپر بیخیال بشه و که 1.5 میلیون دلاری خودش بازی کنه که محمد خیلی راحت تر و تمیزی که مجلسی بارشا تموم میکنه با امتیاز در اختیار فیوریا. تیم قبلی مانسی G2 اول توی ناوی جونیور بود، بعد G2 بعدم که اومد توی فالکونز. This is a grand final berth on offer potentially in the quarterfinals. FALCONS. Falcons may have tried to remove expectation, lift the pressure off their backs coming into the playoffs. New team, new captain, new ideas, but expectations remain all the same. Did you come this far only to fall? FURIA have unfinished business. راند بعدی اوورتایم. Here in Astana. Same exact start to the round. Down to a T. Even Nico up there on top silo. Yekindar again with aggression, and it's aggression that gets overlooked. وای من چت یکیندار. وای باورم نمیشه. دو راند یکیندار تریپل کیل. دو راند پشت سر هم اوتساید اومد جلو، چکش نکردن بازیکن‌های فالکونز. 1v5 as clean as they get. And you know what? Is up for the fight. چه تبری زده یکیندار یه تنه به ریشه فالکونز. Get over eager here. It's a 4v1. دو بار افساید و پوش دادی. دو بار و تمام. چه راندی رو گرفت فیوریا. اینجاست که جمله معروف بود به کار بود. Big risks comes with big rewards. شجاعت میخواد. که راند دوم اوورتایم دو بار پشت سر هم دیگه اوتساید رو پوش دادیم. واقعا جرأت. راند آخر نیمه اول اوورتایم اول 14-12 یکیندار در انتظار فرصت. نیکو بالای روز مانسی درش چه کار مالدای ادامه کار یکیندار. باز هم جواب داد یکیندار. چقدر خوب برگشته بازی کرد. از پایین تری پرفورمنس فیوریا حالا اومده نزدیک 100 جدول. 20 تا فرگ زده. تا فرگش 21. رفت و اومدیم یکیندار پسی و خورد. 4-3. Nobody home in this B side. FURIA have just gambled top side every single round of this entire CT side. They have not wanted. Now they have reason to be a retake. They must attempt. چندین بازیکن روی بم سایت بی کریگان اقدام میکنه برای پلنت C4. اسکات در اختیار او. فاله اجازه فرار بهش ندادن. 4 بده فرصت برای فالکون ثابت کنه که امتیاز بگیره تو اوورتایم. I know a duo that has a bite.
Serato and Yuri duo, the fangs of Furia. Serato. Oh, they catch Kiyasuke. Okay. And now it's a big problem. Karrigan's in the side along with the scout, remember, but he'll answer the call, dealing with Serato. Okay, Karrigan triple kill. Karrigan, quite the way to go about it. That scout is blessed. Chat ای قدرت لمس. Beholder of multi-kills. One round for the Falcons. سفارش انواع حرکت‌های غیر قابل باور توسط استاد رپتور. Player to pick up the clutch on this B bomb site. Tessa's far انواع away. سرویس‌های ما Karrigan with two طبیعی massive headshots انواع has given لمس. Falcons a chance here in overtime. Not getting swept just yet. کوروش ممنون برادر اتفاقت بشم نمیشه جای کریگان منو برام مسابقه قول میدم هر گیم 6 تا فرنگو بزنم Here as پولم T-side نگیرم started hot. دورت دیگرم مرسی ممنون برادر اتفاقت شم They bring more pace in this one. Smokes down, but already crossing through them. Yukinda, here's that nade. نمیدونم چیه Just avoids death. من نوکرتونم چت من نوکرتونم Are they just gonna pounce? 14-13 و حالا فالکونز برگشته توی سیتی سایت هرچند تی سایتشون قوی تر What to do for Tessez? SS high ground مانسی AVP outside Kinder's pushed the smoke on lower. Nico acting as if it's a possibility, still holding on. Honestly picked by Molotoy outside. Kinder with a 1v1, not ready for Nico in a 50-50 fight, and now they walk out dry. Contact on this. Right as they're boosting into heaven. Timing couldn't be worse. Timing could not be better for Furia. Right as they're trying to adjust. Right as they're shuffling this setup. Furia play out. Can't save now, but no kits. Better hope there's one on that top side. Now ready to play them off. Smoke down in main. Blocking the only path to rotation for the Falcons. تاک بریک نیکو به دنبال شکار از مونی خودش استفاده میکنه که ایسراتو دابل کیل مره مازی کنه و تمام امتیاز 15 ها مپ پوینت و مچ پوینت در دستان فیوریا بچه آبادان مچ پوینت رو بالاخره گرفتن و حالا فالکونز دو امتیاز پیاپی رو باید بگیره تا بازی رو بکشونه به اوورتایم دوم His breakout event in the Furia jersey in front of the home crowd. This is meant to be his chance to show us what he's made of. A year on, a year better. More equipped to deal with the stage. Well, last time he buckled here under the pressure of those semi-finals. And back when it was a failure to launch for Monesi, نیکو تغییر پوزیشن میده چند تا تیرم از بیخ گوشش در رفت he did get tested here. He did start getting bested here down the tail end of Nuke. And he's upped his own level, an important set of entries, an important set of openers. این در حالیه که فالکونز دوبل اپ ستاپ پیدا کرده کیوسوکی و مانسی هر دو مسلح به AVP کیوسوکی of the top of this season. داشته ببینیم میتونه اسنایپ بزنه برای فالکونز یا نه سکند اسنایپر این تیم از کیوسوکی Falcons, a team that has had their head 3 out of 3 times this year alone. Furia look to show up in this playoff game against a new look Falcons and finish it in 2. چه تصمیمی خواهند گرفت در 60 ثانیه پایانی رانده. And Falcons had their chance to close to take this to dust 2. مچ پوینت خودشون. But is Nuke the bookend? یک بار دیگه اسموک اسکویکی پرتاب شد و کار باز هم سخت میشه. Bobby control forward hold to Molly for backside or hut. Arrogant and Tessez. در سینه حبس منتظرن تا اسموک فید بشه تا اکزیکیوت خودشون رو شروع بکنن. حالا آیتم ها به پرواز در میاد. اسموک مولی آیتم های پیاپی حمله میکنن به سمت بام سایت. مولی هاتم پرتاب شده. تسس فعلا خط نگرفت چون هنوز نتونه ثابت کنه فیوریا بیاد داخل در پی فرصت است ثابت کنه تیم. حالا فلش ها جاش کار قرار داده میشه. تسس زیر فشار سنگینی قرار گرفته. گلبنک های پیاپی بوم رفت پایین. بوم رفت پایین جایی نیکو در انتظاره. نیکو نفر اولش کار میکنه نتونست رنگ دوم رو بزنه. کیوسوکی موفق تا ارمانسی هم اونجا حضور داره. رسید پشت بام سایت. پس زمان در پی پرنس سیفور مولی پرتاب شد پشت بام سایت. تسس کارشو تموم میکنه. نفر آخر بال تک به 4. Nothing. Far removed from this round. And a 1v4 double orb staring him dead in the face when he rounds this corner. Leaves it to the spam.
کرد دیلس. اوه تست استریت فالکونز موفق تو گرفتن امتیاز 14. سه بار فیوریا تلاش کرد بیاد تو بام سایت، 3 بار نتونستن. 3 بار تلاش کردن بیان تو بام سایت نتونستن. یا خدا به این دفاع چه بازی خارق‌العاده‌ایه. درخواست تحصیلات آموز برای فیوریا، 1 امتیاز تا پایان و 1 امتیاز تا اوورتایم دوم. A very awkward ending if you encountered any resistance, and that's exactly the fate that befell them on that lower drop. Falcons somehow one step ahead. All the staging, all the signs pointed towards the A play. Carrigan had his pieces in the right place. So now a chance at another OT. دابل اپ ستاپشون هم کنسل شد. کیوسوکه مسلح شده به AK. Falcons had 2 chances in regulation they couldn't close. داره که اون یکی AK در اختیار نیکو قرار ندادن. عدد 1 الان بسیار تاثیرگذاره توی این بازی. همه چیز روی عدد 1 الان داره میچرخه. This is a fight between Monacy and Moldoy. We might get to see in round 30. نیکو کمی ریسکی. نیکو آماده است. یه بریک دیگه نتونستن خط رو فعلا رد بکنن داخل سیکرت. Just want this fight. They just want this pick. یکیندار با HP 1 زنده است. از آفگارد شد نیکو. اوه نیکول کوواچ 2 بار نزدیک بود به کشتن بدون خودش رو با آفگارد شدن، ولی بالاخره اوپنینگ فرگ رو گرفت. 4-5. چندین بازیکن خط رو رد کردن داخل سیکرت فالن به دنبال چرخوندن روند بازی. یه فرک هم زد با HP 6 کماکان زنده است. کیوسوکه تغییر پوزیشن داد پشت دابل دور. 4-4. مالدای نزدیک بود کیوسوکه شکارش بکنه، اتفاق نیفتاد. 40 ثانیه زمان. مالدای برگشت داخل وینس. نیکو بیان بالا. کسس در انتظار. خط باز میشه. بابای نیکو چه اشتباهی، چه موقعی، چه تایمینگی. Tesses has the info, sees them in the vents, can guess what's coming his way. شکارش بکنن. کیسوس موفق تو انجام این کار. 4-2. ایستانی بیشتر زمان باقی نمونده. کنترل بام سایت در اختیار فیوریا قرار گرفته. فرصتی بالاخره کار تمام میکنه. مانسی اولین فرک رو برمیگردونه. 2-3 میکنه روند کار رو. کیوسوکه قدم داره از راه میرسه و نزدیکتر میشه. مانسی چانس خوش رو امتحان میکنه. پوزیشن پیاپی رو چک میکنه. کیوسوکه از فلش خودش استفاده کنه. با یک فلش هم جواب میدن. فقط با زمان بخرن بازیکن این تیم. فالن خیلی پوزیشنش طلاییه تو این راند. وظیفه بسیار مهمی هم روی دوشش هست. کیوسوکه یک فرگدی برای این بازیکن. مانسی موفق و حالا تنگ به تنگ. فالن فقط باید فرار بکنه. میاد برای اینجا دف. مانسی شو تو نفت کرد. The ghost of Astana back from the dead in this second match. Yo خدا chat. Yo خدا. With elimination looming over. Falcons fight on. How does he survive? A bridge too far, a swing too far, a round that will play in your nightmares. فالن یه نیم ثانیه دیگه ثبت میکرد تموم بود. این دیگه چه بازیه. ایزوکو مرسی برای دونت. عشقی فقط آفرد نکرده تا مشتی فدات بشم. یکیندار دابل کیل. یکیندار تریپل کیل. وای من به این بازی چی داره میشه. یکیندار ریچ کرد اصلا. کود کیل. Remember that one, Carrigan? Do you remember that one? چه سرعتی چشته کار قرار داد یکیندار. And a perfect 4K from Yakinda. روحیه بازیکن فالکون در هم خویه شد یه لحظه. This has been a game with a lot of respect.
between these captains, between 3600 these نفر Yeah, جدی catch your او breath. 1000 تا روبیکو 2600 تا اینجا اوه بابا باید بنازم Apparently 2 OTs is the limit. That respect is over. We're getting fast rounds now, embracing the chaos of a late night game of Counter-Strike. Yeah, I figure Yakinda, we know how فالکونز vocal he is when he has درجا a تکتیکال تایم‌اوت spawn, when he گرفت. wants an opening move, he'll اینقدر do راند و it. بد Remember دادن regulation, درجا those تکتیکال outside تایم‌اوت گرفت. pushes, under silo, back-to-back اوورتایم rounds, دومو شاهدیم drove by the way. Falcons into overtime. And then Yakinda calls the shots on an unstoppable top hit. FURIA still fight in him. Falcons catch their breath. They pull the double orb into play. They are relying on winning this round, Falcons. If they do not, it will cost them everything. It's high risk. دابل آف ست They feel like it's the answer. هر دو مسلح به AVP. Double Orb saw them through in that CT half of OT. Now in the first one, but you're dead on. It is a massive risk. They are fully broken, and T sides have been the struggle for FURIA. یوری رد میکنه داخل Waits. سیکرت تو اسنایپر خطرناک نگه داشته بودن کیوسکیشو تو لعنت کرد نفر دوم هم گیت ولی نتونست ادامه بده. That's both orbs ramp side. They think better of it. They'll concede the space. They've got the advantage. Not getting too greedy here are the Falcons. FURIA are going to mid-round. Falcons do drop 2 lower rotates, and so Monacy needs to have eyes in the back of his head. He needs to consider Yuri's position and look at how Falcons are really aggressive. They don't believe this already. They've got the right call. As long as Monacy controls hell, stop that heaven climb up, how can FURIA get out of this position? Lower corrupted, hell contained. یوری But patient nonetheless, Yuri here to punish. یوری That opens up options for تو FURIA. گرفت 4-4 30 Yuri's been ثانیه. incredibly stable, but you see in the kind of intensity of the situation get to him there. It does well to recover that spray. Eyes set on the lower play into this Kiyasuke double دابل کیل برای این deal بازیکن. with Yuri. That's ثانیه the زمان. lurk player gone. نیاز به Sight might کمک fall, هم the event تیمیاش داره rotates برای wide open. ریتیک. Falcons can arrive here دستراتو very, در very فنتزی quickly 4 for this retake. It's a scary bomb plant in the open, but player above him, Keserato gets the cover. He needs to pick a position, and he needs to pick it quick. But I mentioned Falcons' money. It is still on the line in this overtime. They have double orbs. We've got to swap off. Falcons got to throw those orbs right in, but they've won harder retakes in this game. در انتظار باشه دابل دور چندین بازیکن در کنار هم در پی باز کردن خطا هستن به سمت بام سایت فال خط خودشون نگه داشته یک اسم که دیگه هم داشت این کار قرار داده میشه فالش تو نرم کرد مانسی جواب داد برمیگرده به بام سایت کیوزو که اسنایپر بعدی از راستی کسراتو تک به 3 نفر بشه کن تک به 2 کسراتو تریپل کیل برای این بازیکن برزیلی و امتیاز باز هم در اختیار فیوریا قرار میگیره. Rings around him and above him, Keserato. دقیقاً حضور 2 اسنایپر توی ریتیک کار دستشون داد. یاسین دورت بگره ممنون برای دونیت داشت فرد عشقی فدای تو بشم من متشکرم. Big round, brother. Big round, brother. Let's go. Good shit, guys. 15 Falcons risked it all. تیمی که بتونه امتیاز 19 هم رو از آن خودش بکنه برنده خواهد بود. مانسی سکاوت در اختیار این بازیکن. Of a map. Nuke always delivering in these high octane games. But now Falcons, they've got to deliver with nothing. No kits, 1 smoke, SMGs. نزدیک بود اوپن فرنگ رو بگیره اتفاق نیافتاد. Is there a hero in sight? Last time they were in this position, it was Monacy, right? Getting the round going on the scout. But he might get left out of this altogether. اگر هر سه راند این بر بگیره فیوریا کار فالکون سخت میشه توی جابجایی. Danger on this top side. I don't think you could pick به نظر میسه یا قصد حمله به سمت ای رو هم داشته باشند. آیتم ها در حال پرواز. سسس پشت هات خطا باز میشه در پی گرفتن اوپنینگ فرنگ. یا خود سسس موفق تو ادامه کار باز هم سسس کیوسی که از راه میرسه کریگان هم موفق شد فرگ رو بزنه. یوری تنها باقی مونده فرگ هم زد دمیج سنگین رو مصمم شده 35 ثانیه زمان. آمانش رو هم دارن بزنه فالکون مونسی وولبنگو. 1 back for the Falcons. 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 1 back for the Falcons.
Don't get me wrong, Furia love that top side. Fallen caught some great rounds, but there was no sprinkling, there was no dressing up of that round. Fakes outside, play it crossing garage or secret. No sell at all. They just walk into the low weaponry. They knew they broke the money, and they give Falcons exactly what they want. Dear oh dear. این چه دروغی بود دیگه. Right when you think Furia are just going to roll over them, Falcons give us a little bit of life. فالکونز برگشت سمت تی ساید. Time and time again refusing بالای to بوست. go out of this game, but blind Monacy, I don't know if he saw him, surely not. Maybe he saw something going to the red box. Tucked in secret is Molotov's all. Molotov رفت تو سیکرت. This is about as strange a round opener as you could get. That was the exact play Monacy was looking for. The flash left him blind. But they call it secret for a reason. حضور یک اسنایپر تو سیکرت سورپرایز بزرگی میتونه باشه. Molotov confirms these smokes are a fake. دوستو که فعلا تو اوتساید فکر کنم گذاشتن لرک کنه چون نیکو هم بالا سرش So ready on this top side. 3 strong just as Falcons were. اصولا و اساساً باید بشه ممنون برای دونیت. اصولا و اساساً باید بشه والا. نداریم و نمیدونیم ولی اصولا باید بشه دیگه. کریگان اوپنینگ فرانک یکی دار جواب میده که اسراتو موفق‌تر باز هم تست ترید میزنه سرویس کردن در مند راند که اسراتو موفق‌تر در حفظ و کنترل بام ساید مانیتر نتونه سکشو لنز بکنه در پی گرفتن امتیاز ایجام از سماز کنه فیوریا نیکو تو ماته تک به 3 leave Nico in a tricky position. Bomb dropped out in no man's land. No illusion as to where he is now with the jump. Nico going in to enemy territory and that all bears down upon him. دیگه فیوریا با گرفتن امتیاز 18 در پی گرفتن مپ پوینت و مچ پوینت یک راند دیگه میخواد تا بازی رو به پایان برسونه به سود خودش و فالکونز باید 2 امتیاز پیاپی رو بگیره تا بازی رو ببره به اوورتایم سوم. Will they tempt fate or can they actually finish the job? 2 overtimes in, a 4v2 post-plant fumbled, Furia on the edge of success. Every time Furia have had them on the ropes. مانسی این با کمی اگرسیو شوتو هم لند کرد تا دارم بکشنش تست تیم کیل این راند وای اشتباه تسس امکان داره که به قیمت از دست دادن این بازی براشون تمام بشه. تسس که از ترکو رو برگردون 4-4 چه ریسکی چه زاویه‌ای هم فرگ رو زد هرچند که منظوری و فالن هر دوری با امتان حضور دارن خط رو هم باز میکنه. فالن موفق توی افتن ترید 3-3 خط رو باز میکنه. تسس فالن جواب داد دابل کیل برای این بازی کن. کریگان و نیکو وظیفه نجات تیمشون رو بر عهده دارن که اصرات مسلط به AVP لو HP خط هات رو نگه داشته. از تیم خودش استفاده کرده کار متوجه شده که یک بازیکن پشت بام ساید هست کارش رو هم تمام میکنه. فالن هنوز باقی مونده. کریگان ببینید پیداش میکنه مالاتای باید یواش یواش نزدیک کنه نزدیک‌تر باشه. 50 ثانیه زمان فالن در انتظار نیکو میاد برای سوینگ کارش رو تموم میکنه و حالا تک به 2 مالاتای در برابر نیکو و کریگان در پی پلنت C4 توی هات اومده جلو. 2 بازیکن جدا از هم دیگه هستن. مالاتای در پی شکار تایمینگ بسیار مهم و حیاتی است. نفر اول چه کار میکنه پشت بام ساید تک به تک نیکولای کوواچ تریپل کی برای بازیکن. چند انجرم دیگه کار نمیکنه به خدا انجرم دیگه کار نمیکنه. واقعا بعد از 10 ساعت و نیم گزارش انجرم دیگه کار نمیکنه. علنا صدام داره سر میخوره. And they are right there, one step away from dragging us to another overtime. No more timeouts left. Fury is burned. سای ممنون برای دونیت فدای تو باشم. مانی ممنون برای دونیت دورتون میگردم. متشکرم. Not all round losses are created equal, and the ones that Furia have faced on this path to try and close have certainly hurt the most. آخر اوورتایم Anti-Nico move. پوزیشنی گرفته مالاتای
چه ستاپی میتونه سورپرایز به همراه داشته باشه این ستاپ. یک امتیاز تا پایان و یک امتیاز تا اوورتایم سوم. They might be looking to go ramp right now, and it's wide open with this boost in the yard with the Echidna down in secret. Concessions had to be made. Not forward, surely. This has not been a ramp-focused game, and so FURIA have given up all this space. Cross outside. یک بار دیگه پرتاب شده. Big risk taken, but Falcons have been burned by being contact in this position. So will they do it again? Out they walk into the lion's den. But that giant is sleeping. FURIA are not here. They walk right down into سورپرایزی نتونه سیدو بگیره. مالا تا ایسایدر بیا جلوتر. مانسی گردنشو زد 3-5. 50 ثانیه زمان کنتر بام سایتی در اختیار بازیکن فالکونز قرار گرفته. یوری و کیستراتو داخل ونس. نیکو در پی پلانتسی فور قط باز میشه. یوری موفق تو گرفتن ترید، اما کیوسوکه جواب میده 4-2. یه لحظه فرصت برای نیکو در مقابلش کیستراتو تایمینگی سعی داره کارسازی بکنه، موفق هم هست. 3-2. یوری مانسی یوری بازم جواب رو تک به دو. Yuri's getting sandwiched and doesn't know خیلی جای خوبی پلنت شده. یوری کار سختی و پیش رو داره، باید دو فرگ پیاپی دیگه بگیره در پی رفتن به اوورتایم سوم هستیم و کریگان این کار رو انجام میده و بازی به اوورتایم سوم کشیده شد. 18 باورم نمیشه. Last time we saw FURIA get to this position, they completely broke the pace. A topside rush, Yakinda dropping main. Do Falcons have that grit in them? Or are they just going to keep going slow and steady? Smokes down outside. Kiyasuke does bring the pace. That nade lands right on it and two shots missed. Molodoi won't stop him and he disappears back through the smoke. Falcons get an untraded 5v4. They get an opportunity. It's been catch up since overtime for Falcons. Chance to take this first round. One team keeps doing the impossible, keeps pulling themselves back up right when it feels like it's over, and the other keep losing out on their chances to close this series. This could be the overtime that changes everything, because Falcons are fully in the groove of Nuke now, there's no doubting it. سرعت بازی بسیار پایین. A man advantage to boot in this first rifle round. They've never been able to pick these up since we've hit OT. فول فلاش فالت موفق توی افتن ترید سعی باز هم فرک بزنه. فالت موفق عمل میکنه. مانسی ترید 3 میکنه روند کار. Gotta give it up. Overextend. فرصت در پی 5 seconds here. Time is low for the Falcons. They've got to move quickly wherever they end up. پیدا کنه به موقع میتونن روتیت کنن A. Falcons 30 seconds as you say and they go down towards lower. Carrigan looks to join them late. زمانی کریگان همه برمیگرده به سمت این دو بازیکن. Think about this game. Think about the B side. FURIA have never been inside it. They have had no interest with lower on their CT side. Carrigan waits to punish Molodoi. موفق تو پس گرفتن ادوانتیج 3-2. This would have really rumbled the retake. Now you've got to worry about ramp. Now you're worried about the double and single doors. This site is feeling very claustrophobic. These are the two young stars. چطور اولی لند میکنه اما کیستراتو جواب داد. کیوسوکه تو مارت تک به دو قرار گرفته. کیستراتو کارشو تموم میکنه با امتیاز برمیگرده در دستان فیوریا. One out by those two, Monasi and Kiyasuke, but finally Keiserato closes. Unexpected position as Monasi didn't realize 2 players coming through that single door. And Molodoi, the balls to walk right out right there. Low HP with a pistol in hand. He finds Carrigan unsuspecting. نره جا داره که تشکر ویژه هم بکنیم هم از شما که داخل استریم ما هستین. امیدوارم از استریم لذت ببرید، از گزارش لذت ببرید، از بازی لذت ببرید. دمتون گرم که استریم ما رو انتخاب کردین.
But it's not just been unable to close, و right? تشکر Even دیگه از though تمام the rounds دوستانی we've که دارن seen زحمت Furia go میکشن 2-0 تا up بتونیم in این بازی ها رو OT, they ما just can't find that clean sweep. برای شما پوشش بدیم. Would seemingly make all the difference. Honestly, trying to راند put himself بعدی at the forefront, مانسی. does it again. اوپنینگ فرانک در اختیار 38 تا فرگ Hell of a زد. man to find, right? As this game's gone on, you can't undersell Shots Queseraro's minus contributions. He's 38 top of the تا charts, فرگ coming through, pulling through for Furia in a number of pivotal moments. اصلا They will عدد feel that early death in a big برای way. یک اسنایپر بسیار عدد He's سنگین. your late round player. He's your insurance رفساید policy. پرتاب اوه Swing and a نتونست miss شد for لند بکنه Molodoi فلیک شد out in the لند yard. نشد مولودوی به سرعت در حال Falcons تغییر set their پوزیشن. sights on the crossing. Kiyasuke kind of makes کیسوکه a رفت داخل fatal error there. سیکرتس. He's lucky Molodoi missed that shot, moving ahead of the smokes. Oh, Goodbye, this is Yuri. true Back passes turn up the before Yuri. the bloom. Tessez takes a 5v3. پوزیشن Very بازیکن comfortable فیوریا position. جوریه What the که Falcons would rather just هنوز group up امکان and داره go که together. سورپرایزشون They cross بکنن. the bomb back to lobby. Rampant opportunity. 45 meet up with ثانیه Kiyasuke بازیکن that فالکون way. برگشتن داخل لابی. بالن در انتظار آیا چکش میکنن یا نه. تسس خط رو باز میکنه موفق خود تسس دابل کیل برای بازیکن یکی داد سرکار رو برمیگرده مالدوی موفق تر نفر بعدی نیکو سرعت رو کم کرد از مالی خودش استفاده میکنه فعلا خط فلنک رو نگه داشته مالدوی یک بار دیگه با قدرت ابراهیمی نبی سعیدش کارسازی بکنه کریگان Burnt down low in the util. The bomb's made it into یکی داد lower. میتونه دو به Right دو now they've بکنه got روند Carrigan راند رو trapped. برای Kindar اتفاق arrives هم to deal with it. افتاد سیفار پلن شد ولی دو به Managed to دو at least give مالدوی way to this یکی دار 2-on-2. در You're not برابر looking over کیوسوکی your و نیکو shoulder, but the retake slow to arrive with Molodoi linking up with the میرسه Akindar ببینیم secret میتونن این side. راند رو هم Kiyasuke in a برگردونن position یا to just نه. shut this down کیوسوکه before it becomes a بچه problem. رد کرده And here موفق he تو is شکار in نفر defense. اول یکیندار کارسازی میکنه و حالا تنک به تنک یکیندار در برابر نیکو سنید خودش استفاده میکنه دابل دو رو میشکونه سمت ویندو داره میاد جلو نیکو در انتظار فرصت و کارش رو تموم میکنه با امتیاز در دستان فالکونز. Carrigan has called some great T-sides in this game, in the chaos. Realizing the gaps that Furia are giving them. It's not just ramp, it's this lower side. The Falcons are abusing time after time on the T side. Not once does Furia have a player in lower. Not once do they rotate ramp safe. They are left in so many retakes, so many post plants. And sure, Furia have won their fair share of ridiculous rounds in this game, but Falcons are coming out on top on this T side down B. I think you see now as well why for so long Furia tried to rise above the chaos, not buy into what Falcons were selling. Because in these chaotic moments, these tense round closes, that's where Falcons are doing their best work. میریم راند 22. You've not had Falcons find a great deal of success in these first half of OTs. That's always gone the way of Furia. They've been the guys with the chance to go 3-0. They've always taken 2. Can Falcons change that now, or will they once again, 3 overtimes deep, be playing catch-up? Yeah, we stopped getting Monesi v Molodoi, right? That head-to-head is long gone, yard. 4 AK و AVP در کنار در برابر 4 امپور و AVP. And the way out of this head-to-head, the Molodoi searches ever present outside against his rifles. متمرکز خط سایلو رو نگه داشته. Nico has never died in this position to an AWP. Jiggles, util, pulls back, same as always. Kiyasuke clears his corners. همین که کریگان دو رقمی هم شده جای شکرش باقی. ما کیسرا تو 35 تا فرق زده این ور مانسی 38 تا. in a good position, but those smokes یکیندار about to dress outside. اسم میکنه کراس اوتساید پرتاب بشه یکیندار در انتظار فرصت داخل سیکرتس. They're waiting. Monesi's peeking. Goodbye, Yekindar. مانسی اوکی. یکیندار رو Monesi hard peeking that angle, and again Falcons, you give them this 5v4. شلیک AVP به کام مرگ میکشونه 4 به 5. It's been so open in this CT side. They know the whole map has gone dark right now for Furia. They know that Furia are worried about lower. But what do Furia do in these positions every time they gamble topside? And so many times it's been the wrong سرعت بازی move. بسیار پایین 30 All ثانیه of these زمان. OTs have been Carrigan trying to condition Fallen to worry about the lower take. Well, now you see this util, you see the rollout. یوری در انتظار فرصت کیوسوکه اجازه ادامه کارو بهش نمیده که استراتو سردار بیاد برای هیرو پلی یک دابل کیل برای بازی کوک استراتو تریپل کیل نیکو باز هم جواب داد مارد از راه
فالکون 10 ثانیه برای بازیکن تنها باقی مونده سعی داره فرک بزنه داره ازش فرار میکنه کیسراتو کارو تموم میکنه و امتیاز رو در اختیار برزیلیا قرار میده Serato, cold-blooded killer, clutch after clutch, multi-kill after multi-kill, and again, FURIA hold the lead, but for how long? چه وضعیتی بود FURIA do not look that gift horse in the mouth. They go straight up on that top side. No face today. Back to their T side. نیکو اون زمان حق داشت که میگفتش که کریگان نباید تو تیم باشه نه چه دامجی میزنه به یوری یکی دار موفق تو گرفتن اوپنینگ فرانک و شکار نیکو از مهره های سنگین فالکونز از میشه از این راند توسط یکی دار They search again for the double chance to close. Honestly, denies the outside space. And that was the man they expected to face, and now they hear more util out in the yard. No, there's more. کمتر از 60 ثانیه زمان. Smokes in his face. Yuri up above, surely realized by Falcons in this 4v4. Kinsuke here has a very important role to play. Not uncommon to see FURIA go looking for this heaven control, try and scale for the Rap. Coming main. Whisper's check, didn't see a thing. Molidoi only just getting onto the angle. It will be this main split. Fallen looks to lead the charge. Drop down, important trade. They sacrifice Yuri for the space. He goes over looked. Oh, and Tessez goes over looked as he so often does. He could rip it all away. FALCONS Falcons with an instant reply. Straight away on the CT side. This was advantage for FURIA. The 5v4 trades for the space, but one man going overlooked has big implications. Tie game. This is the earliest tie we've had in these overtimes. Yeah, 40 rounds deep, and Monacy finds his 40th kill. Serato right behind. Quick pace for Yakindar. Down secret he goes. FURIA edge towards the ramp. Kiyasuke's anti-flash on his position. FURIA are in no hurry to go. They want to wait for Yakindar to get the space. Controls the rotations now. This is very fast at this position for Yakindar. Kiyasuke calls for support. That's a re-smoke from Nico. That's going to change the plan here for FURIA, or at least delay it. اسموکت رو رفرش میکنه و کماکان خط خوش رو نگه داشته. هنوز برای رد و بدل نشده. Catch Kiyasuke off guard, fall and hold to Molly for help. This is Kiyasuke in trouble. کیاسوکه بلاش اول رو داج میده کماکان اسموک داره بهش کمک میکنه برای اسموک بیت خواهد شد بعدش شفایی کرد در انتظار فرصت کاری موفق گرفتن اوپنینگ فرگ نفر بعدی نیکو فول فلش اما جواب هم میده نیکو کوبر داد که برای بازیکن سرویس کارآمد کار 45 ثانیه زمان بازیکن فیوریا در حال حرکت هستن به سمت بام سایت بی آیا موفق خواهند شد این امتیاز رو از اون خودشون بکنن یا نه بازیکن فالکونز باید اقدام بکنن برای تیک 3 به 3 این در حالی که یک اسنایپر هم داره و موبیلیتیشون پایینه آیتم های پیاپی فشار رو سنگین‌تر میکنن کار سخت‌تر می‌کنن آیتم‌ها برای شروع ریتیک. بازیکن فالکونز با سریع‌تر حرکت بکنن. چقدر آیتم دارن برزیلیا. پیاپی داره آیتم پرتاب میشه به سمت رپ. چه خبره این همه آیتم. از رسیدن به کیسراتو باشه دابل دو تست از خط باز می‌کنه موفق تو ادامه کار کیسراتو سریع‌تر تایید بگیرن موفق انجام کار نشه. یوری پوزیشن بسیار مهم نهایتی در اختیار داره تایم داره تموم میشه تست. یا خدا این یا مانسی نازل شد. باورم نمیشه اصلا این بازی چه اتفاقی داره میفته. من هیچ جوره باورم نمیشه. داریم مگه همچین چیزی.
Furia dragged it back twice to take it to overtime. مردی مثل موشک بالستیک اومد پایین نگاه کنین آخه چه دروغیه. یعنی چی؟ عجب. بابا شگفتی هم حدی داره. اوه فالکونز هر در اختیار داره. اینون میگه کارت هماس یکی در پرواز به روی بامساید مانسی بازها موفقیتاً اوپنینگ فرنک خط رو عوض میکنن. سعی دارن بازسازی بکنن. کاری کانتر فشار بسیار سنگینی قرار گرفته. تسس جواب میده خود تسس. دابل کی برای بازی کانتر تریپل کیل و تمام. بالاخره فالکونز موفق میشه فیوریا رو شکست بده و بازی رو بکشونه به منبع سوم. جی برام خدا در خدمت شما عزیزان هستیم. فیوریا فالکونز مپ سوم داستو من که تعیین کننده برنده این بازی و تیمی که حذف میشه خواهد بود. موفق دابل کیل فرست بلاد برای این بازیکن. سعی باز هم فرق بزنن فشار بیشتر میکنن. بازیکن فالکونز در کنار هم مانسی بالاخره موفق شده که از فرق رو برگردونه اما کافی نیست. 20 راند در اختیار فیوریا. آقا سینا فراد بشم ممنون برای خسته شما فراد دورت بگردم. خیلی مخلصیم. دم شما گرم. ممنون از انرژی و حمایت دورت بگردم. کوروش جای شات عجیب زایبون سیمپل خالیه. واقعا بابا دبلیو فداتون بشم دورتون بگردم خاک پاتونم چت. لیتس گو. میریم برای راند دوم. فوریکا فالکونز فرصت برای فیوریا تا بتونه امتیاز دوم رو هم از آن خودش بکنه. قربونت برم اما پس فالن اوه سوپر اگریسیو فالن جیبر فالن باید چیل برای بازیکن اولی هم در آورد. What does that mean for Furia? Well, it means they can bring this AWP out straight away if they want. He doesn't have that pleasure on the other end of the spectrum. Its rifles are plenty for the Falcons, but a bonus round out of Furia. They're going to keep the SMGs in tow. حالا میریم برای نخستین گانجرانز 5 AK در اختیار بازیکن‌های فالکونز. اون فیوریا اصلا آپگرید نکرده. 2 تا M4 3 تا MP9. In fact, you don't need to bait them. Falcons are biting right down off the rim. کاریگان در نزدیکی کانتفانک مانسی با فلش اول مانسی داره ساپورت بازی میکنه. Falcons fake will Furia move. کاریگان به سرعت از اسم خودش استفاده میکنه در حالی که بازیکن‌های فالکونز دارن حرکت میکنن به سمت بام سایت بی. خط باز میشه که استراتو یکی داره کیوزی که موفق تو گرفتن ترید. یوری هم اونجا حضور داره. اسپری هم پری تو اسموک مالودوی هم حتی هست. مخاطر سورپرایز بعدیه برزیلیاس روی بام سایت و مانسی تک به 4. فرصت عالی. یک لحظه هدشات انگل پیک هم کرد. مانسی زیر فشار سنگینی قرار گرفته. نفر اول رو شکار میکنه. تنک به 3 یوری باید مواظب باشه. ایلیا مانسی کیندا اجازه ادامه کار رو بهش نمیده و متوقفش میکنه. ببین با همون گانایی که داشتن راند رو گرفتن. حالا بانکشون پر از پول شده. بازیکن فیوریا ستاپ قشنگ و جالبی. It's going to be quite the test of your resilience across this series, especially for Falcons who have played this entire quarterfinal from behind. مالادوی اگریسیو اومده بود تو التی اما نتونست کاری از پیش ببره. پیستول آرمور بای فالکونز ایکو But because they finally did and they finally broke through, they were able to, rise to the occasion and actually take it over Furia in the end. That's not what we're getting in these early rounds. I mean, I don't even know what this would say if Falcons, fell apart in this third map, right? Like the resilience on display is incredible, but at the end of the day, the result is what matters. And if Furia can level upwards, it's credits to Furia, but it's also more question marks to a Falcons. They did the hard part, you'd like to think. This is
مولی پشت سرش افتاد. فالن دوباره داره میاد جلو. تسس در پی فرصت. فالن برگشت عقب، اما تسس در هر صورت موفق شد اوپنینگ فرانک رو از آن فالکونز بکنه. بازیکن خط رد کردن داخل شورت. کیس راتو او هم در حال تغییر پوزیشن. کیوسوکه پشت ایکس باکس. استیکر که رفتی همزا برید گلش. Was the exception of the rule. Other than that, it was a pretty breezy time for the Falcons on Dust 2. Oh dear. Fury's missed this timing. These sides given چه up. تایمینگی خط و جابجا کرد. 4 بازیکن دارن حمله میکنن به سمت بام سایت بی. اسراتو موفق تو گرفتن تری 4 به 4 در پی پنالتی سیفار مانسی. حالا این بازیکن‌ها باید آماده بشن برای شروع ریتیک. تسس اومده بود برای شیطنت، دوباره برمیگرده بالا. دوری در پی باز کردن خط به پشت. خط رو باز کرد تسس. تریپل کیل برای بازیکن. تنها باقی مونده مالازای. اسنایپر رو در اختیار داره، باید بره برای سیف ساید. داره شکارش میکنن، موفق به انجام این کار شدن. تسس کواد کیل. تسس برشه نجات تجان دیگه فالکونز. جیبشون پر پول میشه. ایکو بودن، سیفور پلند شد. با چند تا بازیکن زنده هم ران گرفتن. 3 بازیکن زنده. بله نسبتا خوب شارت شد. مانسی 3900 داره توی حسابش تو بانکش. چه عجب. تسس خودی نشون داد. مانسی تو التی خط بوست شورت رو نگه داشته و یکی دار اگر بیاد جلو موفق شد اوپنینگ فرانک رو بزنه. دو بازیکن دیگه در مقابلش شماره قیمت ما پیاپی. مانسی یه فلیک شات کلوز رنج بسیار سنگینی رو میزنه تو صورت یکین دار و 4 به 4 میکنه رونده راند رو. Into this upper tunnel on the double orb. مالازای متمرکز. دوبلا. Falcons gonna concede this contest. کیس و مالازای هر دو مسلح به ای پی. نیکو برمیاد عقب. تغییر مسیر به سوی ای. In a stalemate. It's gonna keep 2 players over here towards B. Just keep them on the wrong end of the map. Falcons setting their sights on the short control. Still awfully quiet. Oladoy needs to reposition. He is down in the spawn right now. That smoke begins to fade. Falcons get closer. They have no smoke of their own. This is around where Oladoy has to go huge. If he doesn't, it belongs firmly to the Falcons. He gets himself entrenched in time. در انتظار میاد خط جابجا میکنه. موفق هست تو شکار اسنایپر فالکونز یعنی مانسی. ادامه کورچ دمیجی هم میزنه به کنیگان. فالن موفق تو شکار نیکو. کنیگان و تسس تو موقع 3 به 2 خط داره باز میشه به سمت پام سایت. حالا کنیگان خط باز میکنه. موفق 2 به 2 هر دو بازیکن رو اچ پی. در پی باز کردن خط از کنیگان سریعتر عمل میکنه. فالن 7 اچ پی تک به 2 نمیتونه دیگه اقدام بکنه. چه راندیو برگردوندن کنیگان و تسس. مثلا کنیگان تریپل کیل. امتیاز دوم رو خواهیم دید در اختیار بازیکن فالکونز. It's at the behest of Carrigan, who goes on with 3 kills. Falcons go into the AWP, they lose theirs, and they still get out with the round. Carrigan saving the orb, giving Falcons their second here on this T side. FURIA don't exactly run away with the lead off the back of their pistol round. They're broken, in fact. Oh, that's a hell of a catch, Monesi. مانسی اوکی. باز هم مانسی چقدر سریع این دوتا شوت لند کرد. Two quick kills here. Sure, it's in what is supposed to be a gimme round for the Falcons. But it's how he gets them. That's what's kind of getting you hyped right now. Catch on the cross, ready for the short swing. Every little detail as well. He scoped in on that body. He saw that that AK was picked up because it was Fallen who saved last round. He knows that's gone. He knows it's repositioned. Double kill. So Falcons
Don't look to walk توسط into it. ایلیا مانس FURIA gamble triple on the B side. گرفته میشه. این مولی بچه درسته، این مولی پشت در سمت چپه، اونو میکشی بیرون. It feels like such an insurmountable task to get through him on Dust 2. بهتر هم میتونست پرتش کنه. They dug deep multiple times over to try and put a stop to this in two. You really exert yourself on that charge. And we said on that second map, هر سه بازیکن رو متمرکز کرد روی بی، گمبل زدن و این در حالیه که کریگان کال خوبی داده به هم تیمیاشو، اونها رو به بام سایت ای که خالی هست هدایت کرد. Yeah, I think Falcons had very few rounds like that. You know, certainly a couple of clutches from Keserato and the likes, but for the most part, it was, you know, not these unwinnable moments that FURIA picked up. It was kind of just annoying, you know, Falcons' mistakes, Kiyosuke not clearing outside, those kind of rounds that led FURIA on the lead. در پی سیف کردن اون یه دونه ایکه ارزشمند. این پوزیشن گیری گمبل استک و چیزه بیته. اگر می اومدن بی میتونست جواب بده، اتفاقا پوزیشنشون بد نبود که دوتا رفته بودن توی پوزیشن در اصل بیت، بهش میگن بیت ستاپ. Magic do exactly that. Yeah, I mean, the semi-final, no matter who takes this, is such a David v. Goliath story. And what you've seen from both these squads today. Better call Finn Anderson. Nice. سه نتیجه بازی برابر در ابتدای بازی. کامبک تکمیل شد. خدای من یه بار دیگه مانسی یوری باشی 21 بازی رو شروع کرده. مالدای پشت مالی کماکان خط تاپی رو نگه داشته. تو خط مالدای موفق تر این بازیکن فرار هم کرد. دقیقه بعدی همراه نداشت. Take out his opposing warper, and Karrigan with a risky maneuver perhaps. Molodoi is waiting. Side against it. B5 and دو تا ردشپی داره فیوریا، ولی هنوز ترید انجام نشده توسط بازیکن فالکونز. من ادوانتیج داره، قدرت نمایی میکنه فعلا. Props to Tesses as well. He really held his own in that last map, but he's given very little agency to make moves as an individual. کریگان مسلح شده به AVP. So long, we see him holding long A on this T side as well. Eventually, he groups up with a pack. No lurkers in this round. Falcons just look to punch in together. This is where that earlier damage on a Molodoi could prove to be really valuable. Or posting back on the long side is the first thing that could arrive to help out Yakindar. وظیفه کنترل این وانتاژ بر عهده دارن. آیتم های پرپل در پی باز کردن خطای خودشون هستن. فلش ها کمکشون میکنن تا خط رو رد بکنن. مالدای اما از فلش در اومده بود شات لعب میکنه تو سر کیوسوکه در پی برنت C4. چی بود ردش بیه؟ نیکو بود. یا خدا باورم نمیشه اون بالا وایساده بود. C4 پلنت شد 3-4. برزیلیا آهسته آهسته دارن نزدیک میشن برای شروع ریتیک. کریگان متمرکز خط رو نگه داشته که ایستراتو بدون صدا آروم آروم داره میاد جلو. از آیتمان خودشون استفاده میکنن. نیکو مجبور شد که امروز رو عوض بکنن. تسس موفق‌تر باز هم تسس فرکای پیاپی تسس کواد کیل برای بازیکن و امتیاز در دستان تیم فالکنز. Oh my god, Dayo! مولودوی مور! اوه خبر سیو اسنایپ هم نیست. چی؟ Difficult roles, not glamorous positions, limited agency, but put him in a post plot. He shows off that fine aim. Biggest round of the series from Tesses, if you look at the numbers, and coming through at an integral time. FURIA even looking to force the orb to get their money back in this game, but Falcons are in a bit of a hot streak right now on this T side. Did that without Monacy as well, 4v5 from the rip. And, you
you know, in a team of this many stars, the limelight was never going to fall on Tesses. That's why Carrigan called him a captain's player, someone who is more than willing to do whatever the team needs. But if he shows up here on map 3, bringing a aim like that, got the mechanics to back it up, that is a serious X factor for the Falcons, showing its hand early on. An important 4K lead taken. Yeah. And another one of these man-down postcards coming up in Falcons' favor. Falcons really need more superstars. More firepower. راند هشتم. FURIA on that risky buy. They can save some for later, but we got a hero M4, a hero AWP. یک M4 برای یک اسنایپ، بقیه بازیکن‌های ایکو Molodoy's at least been getting involved. شاید بتونن این M4 و این AVP سورپرایزی توی روند بازی ایجاد بکنن. تسس خط نگه داشته، باز هم موفق. تسس مالا سمت وسط موفق شد ترید بزنه. 4-4. تسس رد اچ پی کیس را توپا به فرار میگذاره. نباید ریسک بکنه با اوکی نیکو چیز همی زد تو اسموک. روند دو سمت بامسایت کیس را توپاش بامسایت در پی باز کردن خط تایم میتونه به سود این بازیکن باشه. ذره سخت طول کشید تا برگ نفر رو بزنه. به همین ترتیب بود که مانسی و کیوسوکه جواب هم دادند و مالادای تنک به 3. And Nico just says, yeah, he can go cat, but deep down he knows Molodoy wants this AWP for the next round. This was already a very risky buy. خیلی طول کشید تا فرق بزن روی بام سایت. سر همون هم شد کیوسوکه فرصت پیدا کرد که قشنگ ایمش رو تنظیم کنه و شاتو لند بکنه و کارش رو تموم بکنه. مالادای Oh my god, مانسی گورجی ممنون برای روبی. یه قانون نانوشته است بین پلیرها خودشون، بین خودشونه که میگن از ایجنت استفاده نکنه. آنیکس ممنون برای دونیت، فدات بشم. اما یکی بره سیستم تسس رو چک کنه ببینه ورد دیکته نشته باشه. ممنون واسه دونیت، فدات شم، متشکرم. باند نهم کماکان هیرو ای بی پی در اختیار مالادای. پول هست هر ران خرج میکنه. همه خرجا برای مالادای میشه. Time it was FURIA kind of trying to rise above that, bring order to chaos, but that all fell apart back on Nuke. It's very, very hard to regain control over this از مودی خودش به موقع استفاده کرد که این دو بازیکن رو کمی هول بده عقب. یکیندار خلیص used almost all their blocking util. They are now at the full mercy of the Falcons in this rifle round. دو بازیکن رو درگیر خودش کرده. ولی در کل به نظر میاد که اسپلیت ای داشته باشیم که اسرات خط لاگ رو نگه داشته. خطا باز میشه به صورت ترید انجام شد توسط تسس. 4-4. یک بریک فاله سورپرایز میشه و کیوسوکه کارش تمام میکنه. کنترل کامل این بامسا در اختیار بازیکن فالکونز قرار گرفته و فرصت برای گرفتن امتیاز یکیندار توی فرنک. یک فرنک هم زد، یکیندار نتونست ادامه بده. 3-2. هنوز فور پرنس نشد. یک نیده دیگه به سمت شورت. کیوسوکه موفق تریپل کیل برای بازیکن و مالادای. It's game time baby. It's game time. It's getting messy, it's getting shaky. We're seeing missed shots and opportunity squandered here. FURIA آقا مهیاری گل ممنون برای دونه. جینکس ممنون برای دونه. فقطتون بشم. سلام فرهاد جان، من سیس پلیر نیستم، فقط به لطف اینترنت هر روز دارم همه مسابقات رو میبینم. فقط یه سوالی ذهن منو مشغول کرده، این کریگان کیه؟ هیچ کس رو نمیزنه. این کریگان جزو بازیکن‌های بسیار اتفاقا با تجربه و قدیمیه. همیشه مشکل شوتینگ تا حدودی داشته، گهگوداری اتفاقا فاید هم میشه، ولی فوق‌العاده آی جی ال خوبیه. یعنی اینو من جدا نمیتونم ردش کنم، خیلی باهوشه. یه زمان وظیفه رهبری
فیز کلن رو بر عهده داشت و اونجا لید میداد که چندین مقام قهرمانی هم با این تیم تونسته کسب بکنه. پلیر کمی نیست، شوتینگش ضعیفه ولی مغزش کار میکنه. آهنگر گل ممنون براتون. مارسی خیلی وحشیه. یادمون فریکش تو مپ میراج افتم همون که بالای من به بینچ زد. یه دونه شات تو همین داستو داره، یکی رو فلش میشه شلیک میکنه، اون بالا تو کیلفیت میزنه فلش وال بنگ هدشات تو اسموک. از تو همه اینا تیره در رفته خورده بیاد. کاسپلی مردی از کل این کاسپلی فقط دستکشش مال کانتر بود. لول اوزیرو یکی بره سیستم نیکو رو چک کنه که باید سب داده اگزی نداشته باشه. سنگین بود. جدال مانسی و مالازای موفق تن توی گرفتن اوپنینگ فرانک. 4-5 خط بازی به سمت لانگ خیلی راحت کریگان شکار میشه. 2 فرق پیاپی برای بازیکن فیوریا. یکی این داست سایدر باز هم کارتازی بکنه که تساس جواب داد. 4-3. An unstoppable force, always good for these trades. Had that massive 4K round, really emerging as a difference-making player come the turn of map 3. Kinder really trying to be surprising and do the last thing Falcons would expect, but he feeds right into them. A 5v3, he pushes further to extend advantage, and he's going to kick himself for that. They go to retrieve guns and long. The Falcons have given themselves an opportunity. Tess's calls us back. Also want to bring note to the way that Molodoi takes that mid-fight. He lets that decoy go off. He doesn't even fall for it. He peeks off the real shot of Monacy. So, really is laser focused right now. And in the right place to have impact for once. 45 ثانیه زمان. 3 بازیکن فالکونز در کنار مالودای. خط نگه داشته. نتونست رو تو لنز بکنه. چه میسی. 40 ثانیه. حالا میتونن سیپور رو هم بلنس بکنن. بازیکن فالکونز آیتم های پیاپی. بالن از راه رسیده. ببینیم میتونه سورپرایز بزنه یا نه. 3 بازیکن در مقابلش نیکو سریعتر عمل میکنه. کارشو تموم میکنه. تسس اقدام میکنه برای پلنت سیپور و حالا بازیکن فیوریا باید بیان برای ریتیک 3-3. یوری در نزدیکی خط کراس مالودای خط بام سایت رو برای اون نگه داشته تا بتونه کاورش بکنه. تسس در انتظار فرصت در کارشون سخته بازیکن فیوریا. نیکو کمی مدر قبلتر همینطور تسس خودشو پیرسون عقب‌تر. تسس موفق توی گرفتن فلنک هم هست. کیوسوکه چه سوپر فلنکی. کیسراتو رد اچ پی و خود تسس تریپل کیل برای بازیکن. برگ 13 خودش رو میگیره. تسس on that top side when needed, but right now he is سیدو بوق قطور میده. این چیه دیگه؟ چه چیز وحشتناکیه. an unlikely start here for the Falcons. 7-3 مالادای باید بریم تو مجلس مولودی بخونیم. خوبه بچه 10 تا زده بنده خدا. خوبه سخت نگیر بشلی. ممنون واسه دورت بگردم. آقا فوریای گل فدای شما بشم. خسته نباشه. از صبح با شما هستیم لذت میبریم. خواستم یه توضیح کامل در مورد کسایی که ابر پلیر فیسیت اینو قبلا گفتم. پوریا مرسی واسه لزوما پلیری که شوتینگشون قویه دلیل بر این نمیشه که بازیکن تیمی خوبی هم باشن. تیم داستانش کلا فرق میکنه. یک بازیکن بتونه خودش رو با تیم هماهنگ کنه زمین تا آسمون متفاوته نسبت به اینکه بخواد مثلا تو فیسیت بازی کنه. اون فیس اینجا پاگه. استراتژی زیاد مطرح نیست. این مرانده 11 مالادای کماکان رو اسنایپ. آقا مالادای فقط 20 ران اسنایپ نداشته. وشی جیم تایم سنگینی سلطان.
لعنتی انگار وام میگیرن براش استایپ میگیرن. او پره تو سیتی چی دار آفاق گرفتن اوپنینگ فرانک کیوسوکه FHP برگشت عقب مانسی به ویندو رو نگه داشته تصمیم خودشون رو عوض کردن. بازیکن فالکونز در پی حمله هستن به سمت بالا دیمانسی چهار بعد خطش برداشت کیوسوکه یک از برکار رو به ترید میکنه اما کافی نیست. 4-2 فرصت برای فیوریا که بتونه امتیاز چهارم رو بگیره. کیوسوکه روی بانساد اقدام میکنه برای پلنت سیبور. این در حالیه که فاصلش بسیار زیاده با نیکو سمت وسط هیچ کاری از پیش نمیبره. فالن کار رو تمام کنه. امتیاز در اختیار فیوریا. آقا مهیار گل ممنون برای دونیت. اما کریگان رو خیلی هیت دیدیم ولی باور کن حداقل بسیار تورنمنت میخواد کل فالکونز رو تبدیل به همیرا کنه. من با این قضیه کاملا موافقم. از حضور کریگان توی این ترکیب فالکون جدا باید ترسید. این خیلی با تجربه است. این یاد بگیره این شوترها رو کنترل بکنه حساب کار رو دستشون بیاره خودش هم بفهمه چجوری اینو بازی میکنن. به نظرم فالکونز میتونه نتیجه خیلی بهتری بگیره در آینده نه چندان دور. 44 دورت بگردم عشق منی فدای تو بشم. مرسی برای دونت قربونت برم خیلی مخلصیم بچه‌ها دمتون گرم. میریم برای راند 12ام 7-4 نتیجه بازی به سود فالکونز تا به اینجای کار. ایجنت داریم مگه کی ایجنته؟ ایجنت نداریم که. ایجنت تو استریم های ما 2 تا معنی داره. یکی میشم اسکین کاراکترها یکی هم میشه چیز اگر یکی فرک نزنه 7 بار بمیره باید دید خدا میدونه شاید باشه. من 12 فالن موفق توی گرفتن اوپنینگ فرانک 4-5. کیوسوکه در پی باز کردن خط یکین دو رو یه مولینه چه بلایی سر یکین دو رو بردن فیتالیتی شد. کریگان سعید سورپرایز بکنه موفق به انجام این کار نشد هرچند که 2 بازیکن رو درگیر خودش کرده. از آیتم ها استفاده میکنه تا افسار بیشتر پرس بکنه. فالن روی بانسای خط باز که سمت شورت فالن موفق شد که از برکار رو برگردونه. مالازای هم همینطور 3-2 میکنه روند کار رو. ادوانتیج بازیکن فیوریا در اختیار دارن. کیوسوکه مومنت برای کیرو پلی دید یوریو یا نه دوباره برگشت گفت چی داره میشه چی کار دارن میکنن بازیکنای فالکونز مانسی و کیوسوکه. کیوسوکه موفق حالا 2-2 میکنه روند کار رو در برابر یوری و کیسراتو. خط کراس رو نگه داشته میاد برای سوینگ نفر اول رو زد اما یوری اجازه ادامه کار رو نمیده و امتیاز رو برمیگردونه در اختیار فیوریا. Feeling gassed right now, exhausted, I'm sure, and Falcons are absolutely pouncing on this opportunity. Look at that half. In a 5-round CT side, they had the advantage, the 5v4, 9 of those rounds. Not able to convert numerous advantages in post-pass as well, and Falcons still shut out most of them. Furia hang on here at the end of the half. This is a very different game now. A well-called T-side by Carrigan, certainly not putting up numbers in this series, but some of the recovery on T-halves has been excellent. And you mentioned this 9T game from Falcons inside the group stages. He got absolutely slaughtered on this map on CT side. So those first half rounds are very important. چرا اسم میکنم بیت متنی که نوشتی یا حالا نخونمش. ممنونم برای دونت دمت گرم. A game like this just becomes a war of attrition. It's a very demanding series. Yeah, let's go, boys. For Daniel, bro. Let's fucking go. Okay, Serato saying they want to do it for Molidoy. Trying to find those ways to motivate themselves in the tail end of an exhausting میریم برای پیستول راند دوم. 2 امتیاز به سود فالکونز. یک پوش سرعتی. کیوسوکه با یک تپ
فرست بلاد رو از آن خودش میکنه، دارن از راه میرسن. باز هم کیوسوکه، وای خدای من کیوسوکه صدر باز هم فرگ بزن، نیاز به کمک هم داره، کمک هم از راه رسیده. باز هم کیوسوکه، وای من کواد کیل برای این بازیکن و چه پیستوراند سنگینی رو میگیره برای فالکونز. کیوسوکه این ستاره نوظهور روس لقب دانک ویتو رو بهش دادند. They don't get past the big box. Kiyasuke does not allow. Sonic might have implemented that pug ban on all of the Falcons at events. There's a reason my character was keen to lift it. You got to use these nighttime demons in their prime. FURIA مالازای مسلح به Very scouts. vocal in the past few months about the difficulties of playing late games, of struggling, staying up. Well, right now, this would be the deepest they'd have to dig ever to come back in this map. This is a Falcons primed and ready, looking for a run to the trophy. A team of underdogs awaiting in the semi-finals. A familiar foe, perhaps, if they make it all the way. او مرسی هم فرشاد. این سومین کواد کیلی بوده که کیوسوکه توی پیستوران زده. 3 تا کواد کیل زده تو پیستوران. جد این چی؟ والا دولت بگرم ممنون برای دونیت. فالکونز گفتم اول W آقا ولی مردیم از استرس. سیم من که هنجرم فکرم از دست دادم آقا. هنجر is gone with the wind. مانسی در انتظار موفق در گرفتن اوپنینگ فرک. 4 بازیکن دیگه در مقابلش خطر باز میکنن. او فولن چه جواب دندان شکنه سنگینی نیکو. چند بازیکن در مقابلش نفر اول با جامپ خطر راحت میکنه. نیکو با یک اسپری کنترل 2 فرک رو در اختیار میگیره. کنیگان دابل کیل و امتیاز در دستانه فالکونز. ولی نمیدونم شاید آره شایدم نه نمیدونم. در اصل بازی ناوی ساعت 12 رو بستگی داره بازی قبلیش که تموم شه. Energies just felt different, right? Sure, they've been on the CT You side. can see it on their faces, man. They look exhausted at the end of that new game. And they know they had their chance. اما نخستین گانجاند فیوریا توی نیمه دوم. 5 AK و اسکات در دستان مالازای. Maybe FURIA have. This is the round that decides how competitive Dust 2 gets to be. خدا را سپاس برای خلق کانتر. چند 11 ساعت و نیمه داریم کسب میکنیم و W. The Brazilian core of this FURIA squad know all too well. Going out in front of your home country, never a nice feeling. It's a very unique type of pressure. You've had to contend with it. It could never هنوز rise برگرد و to the بدل occasion. نشده و این در حالیه که کمتر از 60 ثانیه از ران تایم راند 15 هم باقی مونده. Pick the right site at least in this round. Falcons حالا خطا رو باز میکنن. ای خالی ای خالیه 5 به 5 سیپور الان پلنت کرگان داریم جدا سمت لانگ چک شد توسط یکیندار. آمارش رو گرفتن. کرگان حالا سرعت رو هم داشت. این کار قرار به کیسراتو موفق بوده. کیسراتو دوپالتی برای بازیکن کیسراتو تریپل کیل. نیکو یه دابل زد ولی کافی نیست. امتیاز در اختیار فیوریا. First gun round connects here for FURIA, the first of many more 4-buys for Falcons. عشقی چت خاک پاتونو بچه ها فالوتون نره چنل روبیکامونم یادتون نره اونجا کلی کانتنت داریم واسه تون. That's a first step, a very important one in the right direction. Look at this buy for Falcons, it's pretty راند 16 هم مالازای سمت لانگ در پی باز کردن خکس که نیکو موفق تر توی این دوئل و گرفتن اوپنینگ فرانک.
that first half. کریگان Ika responds well. گرفت یا Carrigan can't get that gun. نه؟ It's been picked کریگان up. نه گرفت؟ So FURIA out the waist. نه Don't let Falcons arm themselves. نذاشتن This is گان still a بروزه. tricky buy, but this is a risky peak. فلش وسط اسراتو موفق تو گرفتن ترید نتونست اسس کارش تموم بکنه 4 به 4 Just to put a bit more That's pep because in it's your a block step in this shot. round. Instead now it's a 4-on-4. You're working with کریگان less. You don't know where FURIA تایمینگی Time to make a gamble for Falcons. You just gotta میده pick a یا side نه of the کریگان lead هنوز این right کار now, انجام but you don't have نداده the پشت gun to اسموک فعلا sprint پوزیشن خودش رو in. نگه داشته یکین دار Leaning back off of A. از اسموک معمولی خودش استفاده میکنه خط درستی هم نگه داشته و فاله موفق در شکار نیکو تو ادامه کار کریگان جواب داد که اسراتو خوبی از دست داد 3-3 مانسی از راه میرسه در بغل اسموک Flank up through short, در starts حال to حرکت move into بسیار position. ریسکی Carrigan است closing in on the AK. Meanwhile, پوزیشن plays it او forward, but یوری he wasn't هزار ready. رسید و اجازه Fury نداد late که and long. خطری با همساید پلیرها رو تهدید بکنه کریگان در پی باز کردن خط یک مولی دیگه سرعت این بازیکن رو میتونه کم بکنه این مولی بالن کماکان پشت بامسات قایم شده و میخواد اجازه بده که همتیمیاش اول برن توی فایت تا بتونه کراس فایر بزنه خود یکین دار اما موفق‌تر توی این فایت متسس که اجازه فرار بهش نمیدن باز هم امتیاز در اختیار فیوریا Money broken. This is going to close up. مونشاین ممنون برای دونیت لطف داری قربونی شاهرم کاتسوی ممنون برای دونیت آریا ممنون برای دونیت بچه ها دورتون بگرم خیلی مخلصیم براتون بشم من FURIA get closer and closer on this T side. شمید داوای 9-7 ایکوراند فالکونز فرصت برای فیوریو که امتیاز رو برسونه به اختلاف رو برسونه به یک امتیاز Nothing to throw at them. No flash to pop through the long smoke. No hero rifle to bail them out. فالن فعلا کال داده که So they just swing together. دیریز بشید ممنونم آریا خیلی مخلصیم قربون رحم فراد خستگی ناپذیر فدات بشم من پهلوان فوریا خاکمون کردی داداش خیلی مخلصی ممنون و متشکرم برای 1 میلیون تومان دارید اما فراد دوستت داریم خاک پاتم مشتی دم شما گرد بچه هایی که دونیت میزنید و آقا فوریا عزیز دوستتون دارم به مولا دمتون گرم انرژی بسیار سنگینی بود ایشالله که دستاتون پربرکت باشه تنتون سلامت اینو میذاریم به افتخار همتون هم بچه‌هایی که داخل استریمیدن بچه‌هایی که داخل چتید بچه‌هایی که کمک میکنن این استریم برای شما پخش بشه مادریتورها که کلی زحمت میکشن و بچه‌هایی که دونیت میکنن تک تک افرادی که تو این استریم حضور دارن دست بوس همتونم خاک پای همتونم خیلی مخلصیم واقعا دمتون گرم واقعا دمتون گرم قلب باران قلب های فراوان در چت برای همتون خودتون خانواده هاتون بچه‌ها که انرژی میدین مادریتورا ادمینا Timeout called in and an apt time because awkward decisions lay ahead for the Falcons. They have to concede on what has kind of been هنری قربونت برم متشکرم برای دونیت فدای تو بشم من خیلی مخلصیم first map sure a blemish on Monesi's دمتون record, گرم but بچه‌ها outside of that the AWP has been a defining feature of the Falcons. از سطح آپارات بالاتر Olidoy gets his. It's the freedom that comes with streaking these rounds together. All rifles for the Falcons as this third map closes up. یکی داره خودشو میکشه تو جمعیت Went into Molodoy, lived to tell the tale. قربونتون برم چت دوستتون دارم براتون بشم میریم راند 18 هم یک امتیاز اختلاف مالادای سوپر اگریسیو Carrigan seen this one before. He's not going ahead عجب until اسموکی smoke blooms and locks FURIA out of long.
Still look enticed somewhat. Perhaps wanting to punish Carrigan alone in his position. خاک پاتونم چت. دوباره دو بازیکن در پی حرکت به سمت لاین. فلش اسموک یک فلش دیگه خطا رو باز میکنن. کریگان در انتظار نمیتونه کار ازش برای یکی داره موفق تر توی گرفتن اوپنینگ فرانک. ممنون بر روبی فدا. خیلی مخلصی. جوهر به 5 کریگان کماکان پرفورمنس جالبی نداره. همینطور یوری از یوری بعیدی. نیکو اگرسیو سمت وسط موفق. کیوسوکه یک فرگ دیگه هم گرفت و 3-3 میکنه روند راند رو. کیسراتو پوزیشنش کمی خطرناک. یکی دار رد اچ پی. کیسراتو لو اچ پی. همینطور کیوسوکه اچ پی 6 30 ثانیه راند 18 هم. Prospect of trying to get this bomb anywhere becomes a really tricky prospect. Up can they go? It's their only option. چیزای خطرناکی داره تو 20 ثانیه زمان. یکی داره حرکت 20 seconds. Falcons don't believe they would ever do this. Into the stack. خالی کردن. اوه من خالی کردن. یکی داره سرش فرق بزنه. اتفاق نیفت از موقع خودش رو استفاده می‌کنه. مانسی دوبل کیل برای ایلیا. مانسی کیسراتو سعی داره فرق بزنه. تریپل کیل برای ایلیا. مانسی و امتیاز در اختیار فالکونز. براتون بگردم. مرسی برای روبی. مرسی برای دونیتاتون. فرداتون بشم من 44. مرسی متشکرم. واج فرهاد فردای تو بشم. اول شربت اصلا یه چای اصلا حتما امتحان کن. دقیقا همونه. خیلی مقصیم. حافظ فردای تو بشم. واقعا صرف استریم آفارتو بالا بردی. بهت افتخار میکنم. همه عشقی کلی انرژی برای تو. خانواده قشنگی. قربونت برم. حافظ خاکت همشی. ممنون برای این دونیت قشنگ و این متن دونیت فوق‌العاده است. آقا امیر ممنون برای 100,000 تومان دونیت. خیلی مخلصیم بچه‌ها. دستتون پربرکت. تنتون سلامت. ازتون بشم من. متشکرم که از استریم خودتون حمایت می‌کنید. دمتون گرم. خیلی مخلصیم. برمیگردیم به بازی. راند 19 هم با این انرژی که لطف کردین و ما رو قابل دونستین و به ما اعطا کردید. Can he do right by it? Certainly dials up the pressure for him to perform. Man, he has delivered at times when his team have not. Time and time again. کماکنم بای هستن بازیکن فیوریا. Nico's going to get left out of this. Carrigan as well. ولی بایشون چندان قوی نیست. Suke and Tessez both here. در انتظار یک اسمو که دیگه پرتاب شد. اینو خیلی سخت میکنه. 40 ثانیه این اسمو اومد. چه خواهید کرد بازیکن فیوریا. چهار بازیکن در کنار هم. کسی که پوزیشن خودش رو عوض میکنه. چهار بازیکن فیوریا در کنار هم. حالا احتمال پرواز در میاد. تسس موفق تو گرفتن اوپنینگ فرانک. 4 به 5 خط رو باز میکنه. تیم داره مورد جواب میدن. کنترل بام سایتی بود در اختیار بازیکن‌ها گذاشتند و این در حالیه که نیکو موفق نشد هیچ فرگی بزنه و کیسراتو در انتظارشونه. چه فرصتی از دست داد فالکونز. این هم از نیکو که شکار میشه توسط او. مانسی فرار میکنه با کریگان در پی سیف کردن این AVP و M4. امتیاز نهم رو هم خواهیم دید در رسان فیوریا. در ثانیه های پایانی این راند حمله کردن به بام سایتی و موفق شدن جواب بگیرن. آقا عارف ممنون. کریگان زایوو بودم. یه چیزی خرابم کرد. عشقم فراد. قربونت برم عارف جان. امید ممنون برای دونیت. دورت بگردم. آمیور ممنون برای دونیت. اما فراد عشقی عشق منی. تک به تک AWP من میبرم یا تو شما میبری. مشتی برو بریم. قربونت برم. It's about who
can hold it together for the next few rounds. Possible to call. ممنون برای هدیه. ابلیس متشکرم. 2 تا گیفت ساب. یعنی این اهورا مبارکتون باشه بچه‌ها. به سیندیکیت خوش اومدید. مرسی ابلیس جان، خیلی مخلصیم. ابلیس تریپل ایکس خیلی مخلصیم. دم شما گرم. In a late round, you can't guarantee you're going to get action. Thinking about the group stage, m0NESY was really loving these cat fights, trying to get aggressive with this AWP. Wonder if that's his port of call here in this round, because straight up onto the catwalk. This is what m0NESY was doing all تانل رو نگه داشته. m0NESY به سرعت از راه رسیده به دنبال شکار سویساید پلیر. Doesn't see m0NESY floating around middle. He's going to have to make it count now as there's a boost in play. Just on the edge, pixels make all the difference here. Bounce the corner. m0NESY حالا ادامه داد. He's really banking on his teammates having his back. بروی من کیوسوکه موفقیت نام کنید توی تاپ مید آیتم های پیاپی. m0NESY قبل از اینکه موری بخوره زیر پاش خط رو باز کرد و فرنگو گرفت. باهوش بازی میکنه ایلیا. اگرسیف داره میاد جلو. یوری در مقابل او یک بازیکن برگشته تو تیسپان. تسس خط رو رد میکنه. خدای من به پوزیشنی این بازیکن آفگارد برمیگرده به سمت بی. مارتوی با اسنایپ داره خط رو باز میکنه. منتظرش شاتش رو هم لند کرد. 4-2 کیوسو که از مالی خودش استفاده میکنه تا کمی دمیج بزنه. سر خط رو رد بکنه. یک بازیکن موند پشت اسموک. هرچند که مارتوی اومده جلو و شاید بتونه روند برگردونه. نیکو تو اسموک موفق تر چه دمیجی زدن به یوری. باش به 27 تاک به 3 کمتر از 40 ثانیه زمان. اسنایپ رو ریکاور کرد و برمیگرده عقب در پی سیو کردن. این اسنایپ هستش که کریگان اجازه سیو رو بهش نمیده و امتیاز رو در اختیار فالکونز قرار میده. ابلیس دورت بگردم. ممنون برای گیفت سابات. بچه مبارکتون باشه. همگی به سیندیکیت خوش اومدید. دورت بگردم. مشتی دمت گرم. As m0NESY back on catwalk, like you said, forcing his مشکل ایموت هم حل بشه که بچه‌ها بتونن از ایموجی‌های چنل استفاده بکنن. Falcons, win or loss, they will go out doing it their way. Now they lead by 2. Even when FURIA had the chance to finish this series back on you, numerous times over, unable to do it. As soon as Falcons found an opportunity in overtime, it was theirs for the taking. So in that pause, a lot of dialogue between Yakindar and Fallen. Someone's got to provide the solution at this scoreline. Someone's got to own it. بای کردن او فورس کردن. All in on this round. چه ریسکی کرده الان. It's this quarter-final rests on this force buy. برن حمله سمت بام سایت بیو دارن. تسس شولدر میزنه. ما رو هم گرفت. از نگه خوش استفاده کنه. چه دمیجی هم زدی. نیت کیوسوکه دابل کیل برای مازیکن. کیوسوکه تریپل کیل. یوری موفق شد به یک دابل کیل. فعلا کنترل بام سایت رو در اختیاره یوری قرار بده. یوری فالن 3-2 او یک مولی و یک اسموک دیگه هم داره. اسموک رو رفرش میکنه. آماده برای پرتاب مولی خودش هم هست. اون یکی اسموک کجا اومد؟ مولی پرتاب میشه. فالن مجبور شه پوزیشن خودش رو عوض کنه. یوری میاد برای یک بازی ریسکی خطش رو نگه داشته. در پی گرفتن فرنگ هستن. در پی باز کردن خطا هستن. زمان داره. سپری میشه به ضرر بازیکن این تیم. تو ادامه کار یوری فالن کریگان فقط یک فرنگ نصیبش شد و فیوریا موفق تو گرفتن امتیاز. الهی بگردم من. ممنون برای یک گیفت ساب دیگه ابلیس به لاکسین. مبارکت باشه. دمت گرم ابلیس. لاکسین به سیندیکیت خوش اومد. 11-10 فالکونز حالا از درخواست تکتیکال تایم‌اوت خودش استفاده میکنه.
And there are no more timeouts. راند بسیار مهمی از دست دادن بازیکنان فالکونز. وضعیت مالی جالبی هم ندارن. فرصت خوبی برای فیوریا که روند امتیازگیری 11-11 برابر بکنه. Never a second you can take your eye off the ball. Right when you think you're نه چه comfortable, چیزایی right when you پشت سر think من this is نمیشه yours, جابجاشون کرد. it slips through your fingers. Both teams have experienced it. قربونت برم امیر عباس. And there are no certainties here. کیوسوکه اوکی. این دیگه چی بود؟ مثل رعد و برق خورد تو کلید مالودا. Interesting about this buy for the Falcons. The fact it's opened up like that immediately puts a bit of fear in FURIA. مثل سیزت گرفته. چند 20 سالی بود سیزت رو نیده بودم. Some of them hurt more than ببینید دوباره others. صحنه رو. علی مددی. To an eco at this scoreline. That is the ultimate burn. Opener secured. There should be no worry. You're telling yourselves it's fine. It's one scout. اتلیست We can still ترکونده pull بابا through. And if they pick دمت the right side, they گرم. certainly can. دیکو دارک اچ واندر بچه ها خوش اومدید به سیندیکیت. چه کار داره میکنه سلطان ابن تریپل ایکس. دبلیو بابا خیلی مخلصیم. خاکمون کرده مشتی. بچه ها ساب گیفتا مبارکتون باشه. اوه یکین دار فلنکر رو شکار میکنه. با اجازه نمیده کرگان بیشتر از این فضا در اختیارش باشه. He's no stranger to what a crowd can provide. Bit of a helping hand. How about a fist? Is this the knockout blow? He's going back up through the catwalk. Even though Yakindar's got all this space. Hisarado with the این catch on از کیوسوکه Kiyosuke, so no خطر دیگه issues رفت here. شد با Trying to شیکارو. navigate past these pistols. راحت فنکان پیاپی سایدر فرگ رو بزنه. تزس موفق و انجام این کار هم شد. هرچند که یوری doesn't want to overstep. You don't want to give them any reason to go for this round. اون پلند شده. Why make it more expensive than it has to be when economy could decide so much? What is a multi-hour, multi-overtime campaign? You don't want it falling flat on its face because you went for the hunt here. Even just saving the Khalil is ugly, but you'd rather have something than nothing. سولدانو ممنون برای خرید اشتراک. فدای تو بشم. مرسی برای ثابت. شما هم خوش اومدی به سیندیکیت. بچه ها ترکوندن ها. دمتون گرم. بچه ها برات فاله یادتون نره. جوین شدن تو چنل روبیکام یادتون نره. اونجا کلی کانتنت داریم واسه تون. اما 11-11 آقا اسلام گل خیلی مخلصی. ممنون برای دونیت. فدای تو بشم. عشق برای هم فرهاد از زیارت سید سلیمان خیلی مخلصیم. آقا اسلام گل دم شما گرم. خاک پاتان مشتی دورت بگردد. دمت گرم. دم شما گرم آقا اسلام عزیز. This is it. راند 23 11-11 نتیجه ها برابر. بچه ایموتا بچه که دارید حساب میزنید ایموتا نمیدونم چرا باگ شده نشون داده نمیشه. حالا تیکت دادم امیدوارم که سریعتر مشکل برطرف بشه. And what a crazy call it is to open in this بریم round. راند 23 Tessez there alone. At least that can deny a long rush. Feels like the biggest risk to take at this point in the game when you know FURIA have punished you on B numerous times. You know how impossible this round is. Modesty would be left saving. اگر Shocked Falcons فیوریا این راندو بگیره want to risk this site, so Modesty hangs راند around بعدی the کارش middle, راحت تر. forcing ولی اگه involvement with فالکونز this این راندو بگیره AWP. فیوریا کماکان پول My داره God, که does توی this guy راند deserve 24 the هم fight at this بای point? بکنه. Deserve the engagement to keep Falcons here. یک بازیکن رو اثبات کرد. یکین دار تو اسموت موفق تو گرفتن اوپنینگ فایت 4 به 5. Blind spam catching Tessez.
That's already going to shuffle around the defense. That's what FURIA are telling themselves here. They've still got a whole minute left to play with, but Falcons do not move a muscle. They are stubborn. They are set in place. They've got faith that somehow, some way, this is all going to come together. It's so risky, but the bombs come all the way back around. They're going to leave m0NESY out of the picture. And are you telling me after the effort, after the shift that m0NESY has put in, he is not going to get to play in these last couple of rounds of regulation? 40 ثانیه چه تصمیم خواهند گرفت؟ 4 به 5 ادوانتیج هم در اختیارشون هست. Nico with nades baiting for him and FURIA undecided. Maybe they change their mind. ابلیس دورت بگره ممنون برای 2 تا ساب گیفت دیگه. امید ارشان همگی خوش اومدید به سیندیکیت. 20 ثانیه زمان مانسی شاتو لند میکنه. فالن موفق تو شکار کریگان چه جایی چه اشتباهی. کیوسوکی فعلا تنهاست. حتی باز میکنه خود کیوسوکی تو ولکیل برای موزیکو 2-2 کردن بندران و نیکو سوازش نبود به سمت لان. C4 فالن موفق شد فرق رو هم بزنه در حال فرار. ایلیا و امتیاز در اختیار فالکونز قرار گرفت. در اوج ناباوری. وای من به این رانت. ابلیس خیلی مخلصیم. بازم ممنون بچه مبارکتون باشه. رفتیم برای راند 24 آقای یزدانی گل. خیلی مخلصیم. دمت گرم برای دونیت. هر تورنمنتی دیدین ثبت نام کن. همین واقعا همین. بریم راند 24 یک امتیاز تا پایان به سود فالکونز و یک امتیاز برای فیوریا. من پوینتم مچ پوینت در اختیار فالکونز فعلا قرار گرفته. فیوریا باید یک امتیاز بگیره تا بتونه این بازی رو بکشه تو اوورتایم. کیوسوکی نیکو هر دو اگریسیو داخل التی. یوری بالا سرشون قط نگه داشته. Falcons could pull through here and now. پی به سمت لان. کریگان در انتظار. MP9 کلوز رنج مانوتور موفق توی گرفتن ترید. یوری وای من یوری چه دینایی کرد. چه دابل کیلی. این هم از تست و چت. یک بار دیگه سلام کنید به اوورتایم. Falcons push the boat out. تموم نمیشه. این بازی تموم نمیشه. به خدا تموم نمیشه. من بازی نواوی پاوی اینا کنسل. همین بازی ها تا 5 صبح میریم دیگه. ریسک فالکونز جواب نداد. و حالا اوورتایم. کیوسوکه به مالادای توزوم زد. کیوسوکه دوبل کیل برای این بازیکن. چه جایی سکند اسنایپر فالکونز. موفق عمل میکنه. کیندار سمت وسط دفعه سورپرایز میکنه در مقابل او. کیندار داره میاد بیرون که به پوش خودش ادامه نداد. پاپی فدای تو بشم. ممنون برای گیفت ساباتون بچه. جدا دمتون گرم. سعید امیر خوش اومدید به سیندیکیت. فداتون بشم من بچه. چه بیزی به خوش میکنید. خدا خیرتون بده. دمتون گرم. With m0NESY looking over his shoulder, you'll feel emboldened. You've got this orb to cover. Fallen desperately wants a window peek. He is not going to get it. Eventually, got to call it off. Smoked across. Let's go cross. m0NESY find the shot. رد کردن فالن. اومد تو زور. موفق شد. نیکو مرد. m0NESY might be quick, but Fallen's got the experience, and that kill has opened up a route back into the A site. فالن برگشت اومده به سمت A. کریگان فعلا هرکس که حضور داره تست نتونست کار اسپیت سورپرایزی کردش. یکین دار. ببینیم کریگان میتونه تیمش رو نجات بده یا نه. موفق شد فرگن بزنه. فالن به سرعت ترید میکنه. با اجازه نمیده خطر این راندو تهدید بکنه. کیوسوکه 2 تا انتری زده بود. بازم فالکونز راندو داد. Kiyasuke started this off with that crazy double, and still more is demanded of Falcons prodigy. Kiyasuke, red HP, امتیاز. And a shot away from امکان که از دست بره. بله اتفاق افتاد. فیوریا موفق تو گرفتن نخستین راند اوورتایم. آره همینطور. 3v5 their way to that first round of overtime.
It was Falcons who refused to go down on you. FURIA are now pulling it out here on Dust 2. مانسی تو And there زوم is more خورد. in store in this third map. As Fallen, an old dog with new tricks perhaps. مانادار این بار شاتش رو لنز میکنه و تس اسکو اچ پی 8 راند رو شروع میکنه. Tessus drops his nades out of fear, but to walk in here is risking your entire life. ادامه کار کیسوکه داشته بامسان خطشو جا به جای کرده و اومده پشت کار کیسراتو به دنبال شکار موفق تو شکار مانسی غزل خدافظی و خون کیسوکه فقط یک فرک نصیبش شد 2-2 شده روند ران نیکو و کریگان در برابر یوری و فالن. نیکو میخواد بیاد برای بازی ریسکی یا خیر نه نیمد داخل اسموک. یوری از مولی خودش استفاده میکنه تا باز هم زمان بخره. یه نیده دیگه در اختیار دارن. یک اسموک دیگه پرتاب میشه در پی شروع ریتیک بازی کنه فالکونز. یوری اچات انگل خط نگه داشته. یک نیده دیگه چه دمیجی به همراه داشت. نیکو موفق خوده. نیکولای کوواچ امتیاز 13 در استان فالکونز. But retaking almost on his lonesome. آقای ازان گل ممنون برای دونیت. آره اسم لیزا نیوز گذاشته بود. همین الانم لایوه اگه شما کنم. ما متاسفانه دیگه وقت نکردیم بریم اون بر. علی جان ممنون برای دونیت. خسته نباشم فرهاد خدا قوت. یه سوال داشتم نظر تیم اسپیریت پتانسیل قهرمانی میجر رو داره. اگه همه‌شون آن فایر باشن آره. کاپی مرسی برای دو تا گیفت دیگه. دای غلام محمد بچه‌ها خوش اومدید به سیندیکت. دورتون بگردم ممنون. یک بار دیگه یک شات دیگه و باز هم تسس رد اچ پی اومد تو راند. The map has fallen into the hands of the riflers. Great flashbang. دست اشتباه نزدیک بود فرگ رو بزنه. یوری این اتفاق نیفتاد. کیوسو که شانس هاش رو امتحان میکنه تو اسموک فعلا نتیجه به همراه نداره. مانسی در پی شکار فالن زودتر از او خطو رد کرده بود. مانادار از راه میرسه و موفق در شکار اسنایپر فالکونز. سنایپر در برای سنایپر مانادار موفق تر. نیکو شواز خط شورت گرفته. این چند بازی کنی خط رو سوینگ بکنم این راحتی نمیشه. فرک زد نیکو تپ یک فرک فقط نصیبش شد. کریگان از فرش خودش استفاده میکنه. سعی داره فرک بزنه موفق انجام این کار نیست که استراتو کارسازی میکنه و 4-2 فرصت در اختیار فیوریا قرار میگیره با این فرک های پیاپی. هرچند هنوز اقدام به تذکر نکردم. تسس ردشبی و کیوسوکه یوری خط نگه داشته. این از نفر اول تسس یه ترید زد. آپگرید هم میکنه به ایکی. آخرین خشابش هم بود. اعتماد خودش استفاده میکنه با HP 8 بریک کرد شد 3. راند آخر اوورتایم هم هست دیگه. خاصی نمیتونه مکورده دست و پا میزنه تسس و اینجا مالازای کارشو تموم میکنه با امتیاز در اختیار فیوریا قرار میگیره. محمد خیلی مخلصیم ممنون برای دونیت. فرهاد بشم به ترکون داشت همیشه لذت میبرم از گزارشت. قربونت برم خدا رو شکر که لذت میبره. فدای تو بشم. کاپی ترکوندی ممنون برای باز هم گیفت سابای پیوپیت به کی آف و ریگل. بچه‌ها جفتتون خوش اومدید به سیندیکت. دورتون بگردم خاک پاتونم. The back and forth from these last few overtimes. Draining game. Mordoy trying to leave everything out of the stage, pushes that Molotov, doesn't get his chance. Nade falls short. اما فیوریا برگشته توی سیتی و فالکونز یک امتیاز عقب‌تر. Even Moldoy won't take the risk. The smoke comes down. The Falcons call the bluff. Moldoy has repositioned. It's a gap that Falcons don't want to risk. چه ریسکی
مالادای 7 HP. سرعت بازی آوردن پایین. مالادای بسیار حساس‌تری حتی نسبت به مپ قبلی که استراتو در انتظار فرصت و کیوسوکه موفق توی گرفتن اوپنینگ فرگ. یکی دار اومده بود برای ترید نتونست کاری ازش بره. 4-5 ادوانتیج در آستانه فالکونز. نیومد داخل اسموک. B-site called in question now. That's the object of Falcons' desire. Yuri has had a number of pivotal moments across this series. تو ادامه کار یوری دابل کیل برای بازیکن مانسی. کلوز رینج شات خودش رو لند میکنه. کریگان دسته فرار. فالن به دنبال او. کریگان باورم نمیشه این کارو کرد. مانسی و تسس در برابر مالادای و فالن 2-2. Tell yourself you've got Monesi in a post plan. You've got him with his weapon of choice. مانسی متمرکز خط تانر رو نگه داشته اما کسی اونجا حضور نداره. حالا خطش رو جابجا میکنه. فالن در از که دابل دور از موله خودش استفاده میکنه روی کار تا مطمئن بشه اونجا که کسی نیست و خطر تهدیدش نمیکنه. مانسی 7 HP. اوه چه تایمینگی خط باز میکنه اما مانسی از مخالف تست اسکور رو تمام میکنه با یک بار دیگه نتیجه برابر میشه توی اسکور بود. Falcons never take their finger off that trigger. And in Molodoy City, even Monesi getting chance because game respects game. You're bearing witness to the most tightly contested, one of the best series of Counter-Strike played on the stage. And it's helmed by two grizzled veterans. 14. Carrigan has spoke this entire time, trying to lay down the law, his path for Falcons to get back into this. That's the first step in the right direction. Now it falls to Fallen to try and counter. راند 29 بازی. اسمو که وسط مولی شورت. Going out on your terms. You call the shots. You take the risks. You decide your fate. Falcons. قربونت برم سیاه. Out middle, smokes down. 12 ساعت لایو چت دو اول فصل. I think all the way back to regulation might have felt like a long time ago, but this catwalk area was the way in for the Falcons. Able to nullify Molodoy's impact on the cross shots. You had the crazy openings from Tessez and Kiyosuke. So they're going to go back to old faithful here. زمان. Looking at that فالکونز catwalk with به نظر interest. میرسه که تصمیم به پیاده سازی اسپلیت A داشته باشه. Fallen does have a re-smoke here. Maybe that causes some chaos. 50 ثانیه نیکو از هر دو اسموک خودش استفاده میکنه. اسموک آبشاری پرتاب شده. حالا با فلش لاک خط با آتش مرادش تا اول نمیتونه لند کنه. میاد در قطر فارن در انتظار فرصت. یک فلش دیگه مالادای موفق توی اوپنینگ فرانک. فارن هم کمکش میکنه. نفر بعدی هم از راسته باز هم مالادای دابل کیل برای بازیکن. این هم از تسس و ایلیا تنها باقی مونده. شاتش رو لند میکنه. تک به 3. 20 ثانیه بیشتر زمان باقی نیست. کار بسیار سخته پیش رو داره ایلیا. یک فلش دیگه هم از راه رسید تا کارو براش سخت‌تر بکنه. باز هم فلش زیر فشار بسیار سنگینی قرار گرفته. ایلیا نمیتونه کاری ازش بره. یکی دار موفق‌تر چه کرد مالادای. Everything they have at him, and Molodoy in the right place at the right time delivers the shots. آسایید ممنون بدونید فرد بشم. Both these offers have gone quiet and come back louder. But the headline might just read FURIA in Astana as they are given a chance to shut this series up for once and for all. و اما راند سیوم یک امتیاز تا پایان این بار به سود فیوریا و یک امتیاز تا اوورتایم دوم برای فالکونز. Well, the mistakes of New Grid ahead again. Or can FURIA finish what started hours ago? کماکان خط خودش رو نگه داشته. سوپر اگریسیو نیکو موفق تو گرفتن اوپنینگ فرانک. 4-5 اسنایپر فیوریا شکار شد توسط کوچ.
Roll of the dice. Comes up in favor of the Falcons. Check that bomb. Yuri has been a rock in this series. Extremely reliable across all 3 maps, but this should be a task too far as Fallen makes a gamble happen. Falcons puff their chest up, they fake out. FURIA, will they fall for it? ایک دارم بزنن که اوسکی موفق شد ترک هم بزنن در همین حین. فالن خط باز میکنه به دنبال چه کار رفر بعدی خود پروفسور یوری روی بام سایت بی باید تیمشون نجات بده. خطا رو باز میکنن. تست چه ریاکشنی کریگان سمت وسط موفق شد ترک هم بزنن و حالا یکین دار تو مات تنک به قرار گرفته در برابر مانسی و تست. مانسی اسمش در اختیار هم تیمیش قرار میده که رد اچ پی هست و با رایفل داره بازی میکنه در نزدیکی بام سایت. آیتم های پیاپی اسمو که در هم تا ثانیه‌های دیگر به زودی فید خواهد شد. یکین دار ببینیم میتونه تیمشون نجات بده و کارو تمام کنه یا اوورتایم بعدی رو خواهیم داشت. یکین دار در انتظار فرصت به دنبال شکار خط باز میکنه سمت تابل دور و ایلیا مانسی بازی رو میبره به اوورتایم دوم. به راند 31 بازی خوش اومدید. Falcons force another overtime. The game that keeps giving, that never ends. عجب. And Yuri had it there, right in the palm of his hand. Fallen set them up just for it, but still, FURIA, it slips through their fingers, that old familiar feeling. پسست در پی باز کردن خط لانگ اما فالن موفق تر توی گرفتن opening frag. Tension dissipates, right? You're keen to take a bit of extra risks here now that you've got a fleet of rounds to play with again. So risking it on a Tessez push out through the long doors just to experiment. A bit of a flavor as to what's going on that half of the map. آره در انتظار او هم موفق کیسوکه خط رو باز کرده و کریستراتو کمی به عقب‌تر پوزیشن میگیره. کیسوکه سعی داره تایمینگی کاری از پیش ببره اما کریستراتو موفق‌تر. فرصت برای فیوریا تا بتونه امتیاز 16 هم رو از آن خودش بکنه. کریگان سعی داشت بیاد داخل اما یکین دار با شلیک های پیاپی اینجا کارش رو تمام میکنه. با مانسی تنها باقونده. تنک به 5 50 ثانیه هم تایم. Past midnight in Game this time? quarterfinal او against چه some of the best نیدی players in the world. It is نیست پیش top پرید fragging for his team right now in his final year of و competitive اینجا play. فرنکر از راه میرسه. امتیاز Showing up در on the big دستان فیوریا stage with even bigger plays. 25 kills deep into these overtimes. آتلانتا تو آمریکاست. Dropped his AWP to this young Kazakh sensation and still doing more with less in 2026. How do you call yourself out of this, Falcons? All the way fighting in middle. Breaking the smokes, keeping the pressure on. Falcons heavy B. کریستراتو پیاپی شانس خودش رو امتحان کنه تو اسموک نتیجه همراه نداره. کریگان در انتظار. Molodoi stays active after firing his shots. He's got support from the site. Falcons getting drawn into a mid to B. Oh no, Carrigan. That is not the time for this utility. چه موقعی کریگان اسموکش رو میستاد. Give him more, but it's one side smoked, one side open. Carrigan's going to get the fight he looks for. کریستراتو بازیکن فیوری دارن که متمرکز میشن. کریستراتو موفق شده فرک هم بزنه زیر فشار سنگینی قرار گرفت. کریگان فرک زد. تو اون شرایط موفق شده فرک هم بگیره. بازیکن فالکون زپه پرنت 0-3-2. Splashes to try and make it happen.
با ماتی فدای تو بشم من ممنون برای دونیت قربونت برم جیگر تو بکیندار قدم میگذاره روی آتش تست اسکارش رو تمام میکنه فالن تو ماتا تک به دو قرار گرفته یوسفی که در انتظار مستقیم خط و باز کرد و حالا شانس هست فالن سعی داره بازی رو پیچیده بکنه تک به تک با تست وای من تست تریپل کیل چه رقص پایی زد تو بام سایت هیچ کس نفس نمیکشه اصلا تو بازی Yeah, everybody has had their moments. That is 5 kills from the two danger Falcons. Carrigan gets a double out middle. Molodoy jumps the gun, coming through that CT smoke, perhaps thinking Carrigan was killed. He gets 2. Tess's clutches up. ممنون And برای again, we trade rounds back and forth. Oh my god! مانسی! B player picked, and that was the second AWP of FURIA. درستی هم نگه داشته Risk taken. کیندار رفت توی ایسی Grabs lower. بازیکن در مقابلش یک فلش دیگه داج میده فلش اول رو آفگارد هم شد نیکو مستقیم میاد و کارش رو تمام میکنه جالبه که به اون سمت حرکت نکرد 4-3 Now it's just resource management for FURIA. They're not in a position to take risks here. It's a 3v4. Gotta pick a site and dedicate to it. Honest. A late activation, you say. Honestly, re-enters. It has to be Molodoy. If he doesn't get a multi-kill here, در کنار هم round gets away from you. They learn شد about that حالا AWP. Try and play آمار for اونی که distance. They're سنایپران going right دارن back یوری into از راه Yuri. سه موفق هم هست مانسی with an important trade. وای And that's the one that خدا اصلا opens up غیر this ممکن plot. بود این That's the فلیک one شات that لند secures the بشه round. تریپل Molodoy کیل has so much to و اینجا clear. مالودای And نمیتونه he'll کاری get ازش shot ببره با down. امتیاز در اختیار Falcons فالکونز with 2 in OT. Yeah, that means nothing at this point. No round lead. It matters at any point in overtime. We have yet to have a flawless half in all the OTs we've played across this series. And with that in mind, there is always a chance, which is what FURIA must tell themselves. But Monesi, with his best round in a minute, یا خدا به این فلیک شات وای من به این فلیک شات and follows up on that upper push. Falcons with advantage for now. 17-16 They will not give Molodoy what he wants. No fight on the cross. Only one player makes it in. اسموک آبشاری Tess's was وسط getting tagged earlier. This time it's all his. Nico and Kiyosuke side by side. Risking the cross back to B. And breaking the smoke, but just missing that timing. Fallen makes it up Cat undisturbed. There's been a lot of B hits in this game. And Falcons are banking on one more. You know what? Maybe they're onto something. These stacks, they're so stubborn about them, but it just has a funny way of falling into place, the way the Falcons want it to. That had all the makings of a short play, and it was the under-defended side of the map. Monesi was out of position. Something's calling FURIA back over towards B. Corridor smokes down in middle, and now you're smiling to yourselves. You're thinking they're really going to give us this. They're going to play right into our hands. 3 players over the B side. موفق حتی باز میشه به سمت بام سایت بی سورپرایز بعدی نیکوس بازیکن در موقع ضربه‌های باز کردن خط که اصرار کارش رو تمام میکنه با تریدی انجام نشد توسط بازیکن فالکونز فرصت برای فیوریا تا یک بار دیگه نتیجه برابر بکنه The flash of dreams puts Kiyosuke on his ass. No one saved them here. Nico could have held the shot. He took it while he had it. And that's the Falcons, a man down in this important retake round. They're just going to swing through the door. Carrigan on his timing. ایانز برای سوینگ نمیتونه کاری ازش ببره و مانسی تنها باقی مونده تک به 3 FURIA نرپه فرار کمی دمش هم زد مانسی
همه جا دارن میان. یا خدا چت، چه اتفاقات عجیب غریب. اگر مالادای نایف میشد اصلا فاتحه بازی خونده شده بودا. تیم کیل زد قبل از این که نایفش کنه مانسیو. وای من تیر از اون بغل در خورد تو سر یکین دور. اصلا چه خبر؟ بریف مرسی واسه فدای تو باشم، متشکرم مشی. تیر در رفت از تو دیوار رفت خورد تو سر یکین دور. That was the previous round. Tessa's calling the stack ahead of time. They go triple B, and look what they have to show for it. Absolutely nothing. Furia pounds through that B site. It's just going to be a real rough feeling for the Falcons, right? The idea that you had the right read, you had the right دقیقاً از بغلش طرف صاف رفت خورد تو سر یکین دور. You had everything there teed up for that to be your round, and it crumbled. There is no flow to this game, no logic. This late into the match. Another cross shot connected. Both AWPers have hit them. تسس هران داره لو میشه رد میکنه این خط. هران. اوزی کرده اصلا تسس و سمت وسط. هر کاری میکنه دمیجی میخوره تسس. Regarded for having this fantastic game sense, this unparalleled read of the game. These are two AWPers considered for their speed. That's what it's all about. And so these cross shots should be coming through aplenty. او چه نیدی کنگان، این جلوی صورتش منفجر شد. Isuke at this position got him multiple kills earlier in regulation, overtime. What's the difference at this point? Good molly flushes K-Star باز کردن خط موفق هم هست توی گرفتن اوپنینگ فرانک 4-4. Isuke on the swing. Trade comes out and Tess's is low. I feel like that might just call you over, right? That's a B pick. Pop flash وسط. Cut down these mid rotates. پیکو سعی کمی اگریسیو تر این بار بازی بکن از مید خودش استفاده میکنه. نیکولا کوواچ دمج نسبتا خوبی هم به همراه داره روی فالن و حالا ستاپ رو دیفنسیو میکنن بازیکنان این تیم. فالن از همین فرصت داره استفاده میکنه در پی باز کردن خط هست، اما نیکو به موقع از راه رسید و موفق توی گرفتن ادوانتیج. یک آپگرید هم داره به یکین دار. پشت همین اسمک داره حرکت آغاز میکنه. تسس بالای باکس بام ساید. نیکو خط درستی رو نگه داشته بود. دوز کنه دیگه در پی حمله به سمت بام ساید بی. تسس دابل کیل. مالا داره یک از ترک ها رو برمیگردونه اما کافی نیست. اومد تگس قرار گرفته که مانسی کارشو تموم کنه با امتیاز در اختیار فالکونز قرار بگیره. یک بار دیگه مپ پوینت و مچ پوینت در دستان فالکونز. مرسی واسه روبی. امید جان جیگر تو دویدیم بعد تو بشم. متشکرم بچه ها. پارات فالیاتون نره جیگر رو. چند روبیکامو نمیدتون نره دنبال کنید. اینجا کلی آیتمه کانتنت های آموزشی و چیزهای خفنی براتون تدارک دیدیم که آپلود میشه. و اما یک بار دیگه یک امتیاز تا پایان و یک امتیاز تا اوورتایم. مانسی نتونست تا تنبل رو لنز بکنه و برمیگرده عقب. Instantly calling the bluff of Furia. They were moving in to try and clear that out, and they decided against it. I think they did. Furia did not depart. This was not a ruse. Oh my, baited, but Molodoi missed a jump. He wanted to go pit with that jiggle. Now he's risking it all. نای وای من مالدا شانس آورده که زنده مونده. اسنایپر هم هست. Molodoi given a warning اونقدر shot. بد نشد واسش. A sign of things to come. Said it last round. This has been a game of B hits. You've shown a lot of posturing out towards long. You know you've got Falcons paranoid. You know you've got the info. دیفنسیو خط نگه داشته رانز بسیار مهم و حساس. یک قدمی اوورتایم بعدی هستیم. Kiyasuke's in mid with the AWP. That mid smoke might send him back to his bomb site, but a door smoke would lock him out of this entirely. اسم کراس رو پرتاب میکنه و پلن فیک یه قضیه حمله به سمت بام سایت بی خواهد بود جایی که فعلا تسس تنهای پوزیشن گرفته. کیوسوکه هم باید برسه از راه برای کاور. اسنایپر هم ساجمان پرواز در میان. تسس نفر اول چه کار میکنه؟ تسس دابل کیل برای بازیکن. کیوسوکه از راه رسید. کسراتو فرک رو برمیگردونه اما کافی نیست. از موری خودش استفاده میکنه. کسراتو اقدام میکنه برای پلنت سیپور. کیوسوکه اومده روی بام سایت و جی امتیاز آخر در اختیار فالکونز و بالاخره موفق
میشن با نتیجه 2-1 در یک رقابت بسیار مخوف و حساس و جذاب و نزدیک و دیدنی. فیوریا رو شکست بدن و صعود بکنن به سمی فاینال. Falcons refuse to crumble. They refuse to ممنون fumble. مری روبی فدای تو بشم. GG. And Molodoi in his home arena, home country, home crowd, it is not enough today. And he's just crushed. See him sitting there after this loss. I mean, no matter who fell short here, no matter who reached those semis, the other team is going to be leaving destroyed, but it's Molodoi, the guy who made a name for himself here in his home arena, devastated at the end of a multiple overtime, hours-long quarterfinal. It just was not enough. By far the craziest and most exciting game of this year, maybe of CS2. But Falcons finally overcome it on the stage. Monesi, what did it take